ببینم یوتیوب هم بچه ها فعالن. درست. به نام خدا، سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید، کانال تلگرامی شهر خورشید. خب بابت تأخیری پیش آمده من عذرخواهی میکنم. حالا در 10 دقیقه هم شد متاسفانه و بعد ببخشید به بزرگی خودتون. بذار این لایو اینم از اول بس نه ایفش کنم. میخواستم لایو درست کنم، اونم اگه قطع کنیم ممکنه دوباره بچه ها بریزن به هم. حالا انشاءالله که مشکلی پیش نمیاد. خدمتون عرض کنم که صحبت امروز ما در ادامه جلسه لایو قبلی هست در مورد آشوب‌ها. اگر دوستانی که در اون جلسه بودن میدونم قبل از شروع جلسه ما اونجا در این جلسه قبل از شروع اعتراضات من اونجا خدمت دوستان عرض کردم، گفتم جنس اتفاقاتی که در فضای مجازی داره میفته متفاوته با اتفاقات قبلیش. در جریان باشید. در 2 سال گذشته خیلی ها مثلا میگفتن فردا اعتراضات شروع میشه یا خطر شروع بحران هست، اغتشاشات هست، اینو زیاد میگفتن. مخصوصا سال گذشته که پزشکیان تازه شده و رئیس جمهور و آقای پزشکیان خیلی مخصوصا اون کانال های رمال زمان و مکان اینا رو به هم میگفتن که آقای پزشکیان این آخرین دولتش امسال تمام و نمیدونم اغتشاش ایجاد میشه، بحران میشه. تمام این مدت 2 سال گذشته هر کدام از دوستان پیام دادن در دایرکت ها هست. خدمتشون عرض کردم که آقا این اعتراضات یا اغتشاش هیچ ایجاد نمیشه. شرایط کاملا مشخصه. دوستانی که اهل رصد فضای مجازی هستن میتونن بفهمن. قبلا هم گفتم 1401 هم همین بود. 2-3 هفته قبل از که شروع بشه، دقیقاً 2 هفته. من توییتش هم کار کردم، تو کانالم فکر کنم گذاشتم. گفتم آقا فضای اون موقع نمیدونستم میخواد اغتشاش بشه. خب گفتم این منافقین و اون سلطنت طلبها یه سری ارتباطات عجیب و غریب گرفتن در فضای مجازی، هماهنگی عجیب و غریب، اصلا منطقی نیست اینها. این شرقی، اون غربی، اون شمالی، این جنوبی با هم دارن کار میکنن. خب یه برام سوال بود که بعد اون حادثه یا مهسا کمالی رخ داد، مهسا امینی، و بعد چه اتفاقاتی رخ داد که دیدید دیگه. امسال هم دوباره از 2 هفته پیش 15 روز قبل من دقیقاً همین رو تو لایو گفتم اینها 1 ماه دارن کارهای میکنن. کارهاشون هم از جنس کار رسانه‌ای نیست. ببین اینا همیشه میگن شب که میشه تا نزدیکای 12 شب تهران شلوغ میشه، به هم میریزه، شهرهای دیگه همینجور از آن صبح ایران سقوط میکنه، میرن میخوابن، یادشون میره سیو کنن، دوباره فردا شب همین اتفاق تکرار میشه. اما وقتی کار رسانه‌ای میشه، کار عملی، مشخصه که این اعتراضاتی که داره اتفاق میفته یا بحرانی که میخواد ایجاد شه یک عقبه خارجی داره. اما اینجا ما یک مشکلی داشتیم. فضای داخلی ایران اجازه نمیداد که خارجی ها، یعنی اون برانداز ضد انقلاب، بخواد بیاد بحران ایجاد کنه. اینم صحبتش کردیم دیگه. چه اتفاقی افتاد؟ اتفاق از این دست افتاد که آقایان اومدن شوک مالی اعمال کردن، مغازه‌دارها اصناف ریختن و هم حق هم داشتن. ببینید شما اگر خرید بکنید، مغازه داشته باشید، جنس بخرید، وقتی تورم اینقدر سریع بخواد رشد کنه، جنسی که بفروشید رو نمیتونید تامین کنید و حتی 20% افتش هم نمیتونید تامین کنید، میره بیشتر میشه، 40%، 50%. در جلسه قبلی عرض کردم، گفتم این بحران عمدیه، یعنی اینها اومدن به عمد این بحران اقتصادی دارن دامن میزنن. ما اون مکانیزم ماشه رو داشتیم، مکانیزم ماشه که رخ داد ما گرانی نداشتیم، رفتن سراغ بانک آینده و فلان و بهمان، این جرقش کلید خورد. یعنی اون اتحادی که قبلا بحث جریان افراطی، ما بگیم اصلاح طلب اشتباه، چون اینا جریان متحدی هستن، اصلاح طلب هست، اصولگرا هست، عده زیادی از اینها هستن اصلا حزبی نیستن، پشت پرده هستن، طرف بانکدار، مدیر خاص فلان، اینها اومدن وسط و میخوان یک شوک اقتصادی به مردم بدن. مردم از اون حالت فعال بودن برن به حالت غیر فعال. فعال چی؟ فعال از این لحاظ که بعد از جنگ 12 روزه مردم خیلی متحد شده بودن و عملاً این که اینها بیان کار رسانه‌ای انجام بدن ضد مثلا ایران اصلا امکان پذیر نبود. میزنن مردم تو دهنشون. تو این 2 سال گذشته حتی بارها دلیلی که این اتفاقات به اغتشاش نرسید، مثلا ما مثل هر کشور دیگه اعتراض صنفی داشتیم، همه جای دنیا هست، ایران هم بود. دلیلی که این اعتراضات به اغتشاش و درگیری نمیرسید این بود مردم آگاه شده بودن از سال 1401 و بعدش هم حالا اون درگیری هایی که اسرائیل با محور مقاومت داشت و اسم ایران در رفت روشون تاثیر گذاشته بود، اتحاد قوی تر شده بود و این اتفاق نمی افتاد. بعد از جنگ که دیگه عمرن این حالت پیش نمی اومد.
اینها اومدن چیکار کردن؟ گفتن ما باید این بدنه فعال جامعه رو خنثی کنیم که کسی اگر اومد در فضای مجازی پست گذاشت یا در خیابان اومد 4 نفر رو تحریک کرد، ما 4 تا گروه فرستادیم جلو، غیر از اون مردمی که دارن اعتراض عادی انجام میدن، بازم تایید میکنم سر همین حرف خیلی‌ها به من گفتن تو ضد انقلابی که چرا میگی اعتراضات مردمی؟ آقا مردم اعتراض دارن، حق دارن، اون حالا بحث جداست. اعتراض حق اینهاست، اصلا هیچ حرفی هم نیست. این تورم بازی مسخره که در افتاده باید این اتفاق رخ بیاد. اینها خودشون که کاری نمیکنن. الان حرف اینه که دوباره فرضی بره نعمتی بیاد، یه موج وحشتناک نعمتی میخواد راه بندازه، باید جلوش گرفته شه و اتفاقا خیلی خوب. حالا تو بخش بعدی عرض میکنم چه استفاده هایی ما میتونیم از این جریان ها داشته باشیم. اما اینها اومدن مردم خنثی کنن و بعد مشکل زمان دارن. میدونید بدبختی این جماعت وطن فروشی که ما در خارج داریم و دنبال این هستن هر جوری شده بیان تو ایران، بازم میگم کاری به معترضها نداریم. جریان اصلی که رفتن در بغل اسرائیل موقع جنگ میگفتن ایرانو بمباران کن، با اونها هستی. زمان ندارن. شعبه داخل ایرانشون هم همینجوره. افتضاحی که در زمان جنگ اینها به بالا بردن. اینها میگفتن ما مردم رو میاریم کف خیابون، خب نتونستن، شکست خوردن. باعث شد که غربی ها فشار زیادی آمریکا و اسرائیل رو اینها بذارن، خیلی هم زیاد. اسرائیل هم اومد دوباره پشت کار گرفت. چون خود اسرائیل هم زمان نداره. این بحثی که میگن ایران رو ماهی 3000 تا موشک میسازه، حالا 3000 تا رو شما بکن 2000 تا 1500 تا، فرقی نمیکنه زیاد برای ما. برای دشمن خیلی مهمه. اینها میگن اگر ایران به این سقف برسه عملا دیگه دست نیافتنی میشه، یعنی اون بازدارندگی تاکتیکیش تبدیل میشه به کلاسیکش، تبدیل میشه به یک بازدارندگی غیر کلاسیک، چیزی شبیه بمب اتم. ببینید چیزی شبیه بمب اتم. چرا؟ چون شما اگر توانایی ساخت 3000 تا موشک در ماه به دست بیاری و شلیک مثلا 1500 تا موشک زیر ساختش رو داشته باشی، عملا یه جایی مثل اسرائیل رو میتونی شخ بزنه ایران. خب برای که این اتفاق نیفته و دلایل دیگری از جمله منطقه، بحث سوریه، بحث خود نتانیاهو، دادگاهش داره تشکیل میشه، شدیداً نیاز داره که یک قهرمان سازی از خودش کنه، اون عفو بتونه بگیره. اینها اومدن گفتن ما باید به ایران حمله کنیم. خب بدون اون غافلگیری که قبلا عرض کردم در جلسات قبلی امکان پذیر نیست. غافلگیری چی بود؟ یادتون هست از حدود بعد از جنگ من بارها این مورد هشدار دادم دیگه. اگر آقایون این بار بخوان غافلگیر بشن دیگه کلاشون بعد بذارن قاضی کنن به قول معروف. یکی بحث حمله سایبریه که بارها گفتیم آقا اینها میخوان شبکه اینترنت ملی رو خنثی کنن، یعنی هک کنن، هر جوری میتونن تعطیل کنن. بانک شما کارت نتونی بکشی، یعنی هیچ خریدی نتونی انجام بدی، پمپ بنزین تعطیل میشه، تمام زیر ساختات که به پول ربط داره تعطیل میشه. بعد برید برگردید توی 2 سال گذشته مصوبه هایی که تاکید میکرد مردم نباید بیشتر از 200,000 تومان بردارن و بارها کارشناسا خود میگفتن شما چرا سقف پول آوردی 200,000 تومان، چه ربطی داره آخه به تورم این چیزا، اینها مربوط نیست. مردم گرفتارن، کارت میکشه طرف، آبربانک 200 تومان بیشتر بهش پول نمیده، تو بانک میره پول بگیره، بانک بهش نمیداد، میگه آقا به ما گفتن اینقدر بیشتر ما نداریم، نقدینگی نداریم. خب تا یه حدیش درست، ولی نه برای مردم عادی مثلا 200 تومان بشه 5 میلیون چه اشکال داشت؟ مردم پول نقد دستشون نیست. این اتفاق هم میفته، یک شوک عجیب ایجاد میشد. حالا شما حداقل 15 روز هم جنگ داریم. اگر با اون فرمان سابق بخوایم جلو بریم، خب 15 روز مگه طرف میتونه خرید نکنه؟ مگه میتونه بریم مغازه رو بشکنین جنس مجانی بده به طرف؟ دنبال چنین شوکی اینجا بودن. همزمان عرض کردیم که این شوک تنها هم کافی نیست. در جلسه قبلی احتیاج به اعتراضات داخلی دارن که تبدیل به اغتشاش بشه. چرا؟ چون جماعتی اینها باید به عنوان مزدور و به عنوان نمیدونم تجزیه طلب و هر چیزی که شما فکر کنید از مرزهای غربی و شرقی بردارن بیارن داخل ایران. اینها شروع کنن در شهرهای مرزی درگیری ها رو ببرن به سمت درگیری های خونین. حالا اون اعتراضات مردمی از حتی اگر خاموش هم بشه، اون درگیری ها به اسم این اعتراضات نوشته میشه، به اسم مردم تو رسانه ها پر میکنن، ادامه میدن. اونجاست که حالا اسرائیل میاد 4 تا موشک و بمب هم بزنه، آمریکا هم این کارو کنه، میگه آقا ما اومدیم از مردم حمایت کنیم. سازمان ملل هم دستشونه، رسانه هم دستشونه، درغک دنیا خب اینها کاملا دستشون میچرخونن کشورهای دیگه رو. اون سازمان ملل میگم درغک و هر کاری بخوان میکنن. به همین دلیل اومدن به این سمت و عرض کردن در تحلیل قبلی که اگر قضیه ونزوئلا خنثیش اون به یه جایی برسه و این منطقه مستعفری هم که اسرائیل داره در بخش اوکراین هم به توافقاتی برسن همزمان با این سفر بین ترامپ و زلنسکی، اعلام بشه به روسیه در حد همین اعلام معمولی،
آمریکا میتونه یه مقدار سر و صدای اطرافش رو کم کنه، تمرکزش رو بذاره برای اسرائیل. خب ترامپ محاسبه کرده بود، داخل خود کابینه آمریکا هم درگیری های زیادی بوده که میگفتن اینها، ببخشید بذارید من یه چند تا اراذل اوباش هست گفته بودم، اینها نمیتونن اونجوری که بخوان تمرکز بذارن روی ایران. خب بابتی که نمیتونن مجبورن چیکار کنن؟ مجبورن بیان آمریکا یه فرصتی به اسرائیل بده. نتانیاهو سفری که انجام داد همین بود، رفت از ترامپ این فرصت رو بگیره، بگه آقا تو حالا همه برنامه‌اتو بذار کنار، همه اونها رو که گذاشتی کنار، من میام یه جنگی راه بندازم، یه حمله راه بندازم، شرایط دیگه هم راه میندازم مثل اغتشاش داخلی و چیزای دیگه. خب شما همزمان میبینین که در کنار اون بحران‌های مالی و اجتماعی و چیزایی که ایران میفته، لیدرهای رسانه جریان‌های از جمله اصلاح طلب اومدن وسط، حرفایی میزدن که بقیه نمیزنن. مثلا میان چی میگن؟ میگن آقا رهبری صحبتی که میکنن، رهبری میزنن کنار اون خرس سوس خرسیه رضای پهلوی. این چرا؟ چون میخوان اون بخش اعتراضی جامعه عادت کنه به این اسمی که الان منحوسه. چون تو دوره جنگ شما اگه یادتون باشه اینها رفته بود طرف اسم چیه؟ نتانیاهو دیگه، پهلوی رفته بود اونجا و کسی نبود که به این نتوپه، حتی مشاوران خودش گفتن آقا تو چه دیگه حیوانی هستی، داره هموطنتو میکشه، رفته اونجا چه غلطی میکنی؟ بحث تبریک عید پوریم که دیگه نیست که مردک، زنتو که نتونستی جمع کنی فلان، نتون حالا حرف دهنت هم نمیتونی نگه داری، 2 ماه 1 ماه خودتو نگه دار، بعد برو تو بغل نتانیاهو دوباره. و اینها باعث شد که نتونن اون برنامه‌شون انجام بدن، الان دنبال اینن تکرار کنن. خب اینها رو گوشه ذهنتون داشته باشید. حالا در بخش رسانه شروع کردن، در بخش مالی شروع کردن، بحران رو تزریق کردن، اتفاق نیفتاد. اومدن نفوذی‌های خودشون رو فرستادن توی احزاب، توی اصناف، اونها بیان وسط، نشد. مردم که توی بحران اون شوک آخر مالی که اومدن بیرون، اینها حتی اومدن مردم رو تحریک کنن، نتونستن، یعنی به نفع خودشون. شروع کردن چی؟ فضا سازی رسانه، یعنی الان شعار دارن صدا سازی میکنن روی کلیپ ها، 4-5 تاشو در کانال تلگرام گذاشتن دیگه، تا روز آخرم میذارن ببینید اینها چه رسواهایی هستن. صدا سازی میکنن، یعنی مردم شعاری که میدن امروز فوش، حالا فوش نه، شعار علیه پزشکیان میدادن، همون رو حذف کردن، اون جریان صدای فلان گذاشته روش که طرف مثلا اونها هست. خب اینها در جاهای مختلف فعال شدن. تو همین لایو من اولش به بچهای یوتیوب گفتم در چندین کانال مختلف، اکانت مختلف، اینها حتی در مورد لایو امشب پیام گذاشته بودن ایشون میخواد حرف بزنه، برید تو کانال شروع کنید در مورد مثلا پهلوی صحبت کنید. این جو رسانه‌ای میخوان بیارن بالا تا زمانی که نتانیاهو بتونه با این بهانه جو رسانه‌ای داخل جنگ و کلید بزنه، حملهشو بخواد انجام بده. این یه طرف ماجراست که اونها دارن انجام میدن. حالا بازی خیلی پیچیده تر میشه. چرا پیچیده میشه؟ چون اگر اول اینکه آمریکا دیگه اون آمریکای سابق نیست، دیگه اون نفوذش رو روی منطقه نداره. اروپای سابق نیست که کاملا زیر حرف آمریکا باشه، حرف شنوی داشته باشه. روسیه اون احمق سابق دیگه نیست، پوتین عوض شده. خب روسیه عوض شده و یه لحظه ببخشید، یه لحظه ببخشید. خب روسیه عوض شده. بازی که روسیه داره انجام میده چیه؟ بازی روسیه اینه که دیگه نمیخواد همین هر حرفی که اینها میزنن و مثلا گوش کنه و همون رو انجام بده دقیقا. خب امروز اگه دقت کرده باشید در کشورهای متحد خودش داره سلاح‌های خاصی رو میبره و اون سلاح‌های خاص رو داره فعال میکنه، میده دست متحدین خودش، اهرام فشار میسازه بر علیه آمریکا. خب و اینها سعی میکنن که یه لحظه ببخشید، چند نفر اراذل اوباش هستن ریختن اینا رو ببندیمشون. خب کلا ببینید 3 نفر تو چت داشتن دریوری میگفتن، 3 نفر 4 نفر الان میرن با اکانت دیگه بیان. خب میریزن مثلا طرف فکر کنه خبری. روسیه دیگه نمیتونه این کارو کنه، جنگ اوکراین رو نمیخواد بذاره کنار با حرفی که ترامپ داره میزنه. خب با وعده ترامپ اصلا کاری به اون آتش بس نداره، این دست رو نتانیاهو میبنده
باید کجا جبران کنه؟ در داخل جبران کنه. در داخل چطوری میتونه جبران کنه؟ با ایجاد بحران و افزایش اون به سمت خونریزی داخلی. همزمان دارن میگن ایران شیمیایی کرد، ایران داره روی سلاح شیمیایی کار انجام میده. مزخرفی که در مورد سوریه گفتن، در مورد صدام گفته بودن، در مورد عراق ببخشید لیبی گفته بودن، همون بازی تکراریشونه، همون مزخرف‌های قبلیشون دارن تکرار میکنن و اون حرفا رو بخوان در مورد ایران هم بزنن. خب که چی بشه؟ که اون بازی که اینها نیاز دارن از نظر زمانی رو به دست بیاره و بتونه اون حملهش انجام بده. بازم تاکید میکنم اون اعتراضاتی که مردم دارن اصلا بحث اقتصادی جداست، ربطی به این بحث ما نداره. بحث ما سوء استفاده از این اعتراضات کشیده شدن به اون سمته. یه سری خودشون رو زدن به خواب، یه سری خب نه میدونن چه خبره، میخوان ایران رو تبدیل به سوریه کنن، چون نونش تو این بحث هست دیگه. خب حالا همزمان اروپا جایگاهش میره بالاتر. من اینو تو یک تحلیل کامل جدا خدمتتون عرض میکنم که اروپا چرا جایگاهش داره میره بالاتر، با نقشش بازیش میره بالاتر، چین هم میره بالاتر. ببینید برای که به ایران حمله کنن باید آمریکا از نظر اروپا هم خیالش راحت بشه. اروپا شریک اصلی تجارت با اسرائیل. یک، اروپا اهرم فشار گذاشته روی اسرائیلی ها. دو، که ما تو رو تحریم میکنیم و تحریم هم کردن نتانیاهو و چند تا دیگه از اون اراذل اوباشیشو و این اهرام گذاشتن که چی؟ اون خونریزی تو کرانه باختری رو تکرار نکنه. آمریکا میگه اگر این ادامه پیدا کنه و وارد جنگ بشه، اروپا یا همراهی نکنن در قضیه اسرائیل. دقت داشته باشید دشمنی علیه ایران که مشترکه، در قضیه اسرائیل همراهی نکنن باعث میشه که فردا اسرائیل نتونه اون تمام قدرت خودش رو بیاره وسط. اسرائیل که واقعا خودش نمیتونه، حریف یه غزه هم نمیتونه بشه. چیکار مجبور کنه؟ مجبور اتحاد تشکیل بده. کشورهای منطقه اون اعراب که سود بزنه اینها میاد. خب میمونه فقط اروپا یا حلقه بین آمریکا و اسرائیل. بخش دیگری هم که اینجا نیاز دارن اینه که توی غزه بحث نیروهای حافظ صلح بیان وسط قبل از حمله. یعنی تا قبل از حمله اسرائیل باید قضیه غزه حل بشه. اگه تا حالا سراغش نرفتن، چون نتانیاهو میگه آقا شرایط ایران مناسب نیست هنوز، من الان بیام غزه رو به زورم آتش بس اجرا کنم در نمایش، ایرانی ها اینجا سوء استفاده میکنن و اون اعتراضات به سرانجام نرسیده. گور خودم کنده است. داخل اون اسرائیل سیاسیون پدر منو در میارن، امتیاز دارن میدم دیگه، نتونستم امتیاز بگیرم. پس بعد چیکار کنه؟ صبر میکنه فعلا ببینه قضیه اعتراضات ایران به کجا کشیده میشه، میتونه ماهی بگیره از این آب گلالود یا نه. اگر بتونه، اون موقع شما میبینید که بحث حضور نیروهای حافظ صلح در غزه مطرح میشه. عربستان میاد اونجا به احتمال زیاد. برای چی میگم عربستان؟ چون در یمن میبینید الان حرکات عجیب و غریب داره انجام میده. حمله‌ای که به اماراتی ها کرده حمله اسباب‌بازی مانندی بود، یعنی سرکاری بوده. حمله‌ای نبوده که امارات سری جمع کنه خارج بشه. باج دارن میدن به عربستان. من تو کانالم عرض کردم به عربستان دارن باج میدن و اینها میخوان کاری کنن. دوستان دقت کنید، این مسائل مسخره سیاست بذارید کنار، اون بیاد این بره این بذارید کنار. همین الان بهتون میگم، من توی سال 1401 هفته دوم یا سوم بود به دوستان در کانال گفتم، ادمین ها گفتم آقا این اتفاقات به جایی نمیرسه، هزینه میدیم ما، خب هزینه میدیم، شلوغ میشه خلوق میشه، به جایی نمیرسه. همین الان هم در مورد همینه. ممکنه هزینه ها افزایش پیدا کنه، حتی برسه به درگیری جناحین تا این حد، خب ولی سرانجامی برای هیچ اونها نداره، یعنی به هدفشون نمیرسن. دلایل مختلفی داره، یه سریشو نمیگم و اتفاقا برکاتی هم برای کشور داره. یه چیزاشو نمیشه الان گفت، بذارید برن جلو، چون سوء استفاده میکنن اون جریان هایی که دارن اینو مدیریت میکنن و قبلا هم حتی پیام دادن به من که آقا فلان حرفی که زدی ما داریم استفاده میکنیم از همین اصلاح طلبا. خود حالا آدرسش هم لازم باشه چیزش من دارم اون پیامشو. پس اینو که فکر کنید به جایی میرسه، خیر، این حرکت اعتراضی نمیگم، ماهیگیری دشمن از این اعتراضی که مردم دارن تو بخش اقتصادی به حق هست و حتما به یک جایی احتمالاً برسوننشون و یک جاهای جابجایی انجام بشه، حق مردم برگرده. بحث تورم، ببینید افزایش حقوقی که قبلا پزشکان ادعا میکرد و یکی از اون معذرت صبح تا شب خودش تیمش فحش میدادن به شهید رئیسی که تو چرا اندازه تورم افزایش حقوق نمیدی، و توی انتخابات هم اوایلش تو اون موضوع حتی تا آخر روز انتخابات هم میگم من بیام افزایش حقوق اندازه تورم حق کارگر. امروز اینو نمیگه. خب اینا درست میشه، اینا رو بذارید سر جای خودش. بخوام تو بحث اصلی خودمون، تو درگیری هایی که اسرائیل هست، بحث اینجاست که الان این صحبتمون رسید به اینجا که عربستان کاری که داره انجام میده در یمن عادی نیست.
امارات رفته بیرون که یمنی ها انصارالله امارات رو نزنه، اینها خیالشون از این بابت راحت بشه. عربستان بهش باج دادن که عربستان بیاد زیر بغل اسرائیل. برای چی؟ برای اینکه در غزه بخواد کار انجام بده. این صحبت هایی که میکنم مرحله به مرحله گوشه ذهنتون باشه، بعد میگم چه شرایطی لازمه که اینها محقق بشه. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. و یه لحظه ببخشید، یه سری عرب زلال اوباش هستن. خب یه ثانیه اینو من بیرم میتونم ببندمش. خب در مورد اروپا میخوام صحبت کنم. یه ثانیه اجازه بدید، فکر کنم بسته میشه. ببخشید. جانم صدای من میاد؟ بله صدای شما در تلگرام میتونید کامنت رو ببندید، چون واقعا حواس همه رو آره حواس خودم پر نمیدونم از کجا بسته میشه آخه. من میدونید واقعا نمیدونم از کجا بسته میشه. و حالا یه لحظه ببخشید. فکر کنم هنوز بازه، درسته؟ استاد صدای منو میاد؟ استاد کاظمی؟ آره بازه. نه این میدونی چیه؟ ببخشید من اینو از چوب ببندم. این کامنت هایی که شما میگید نقطه بزن. آره خب الان بسته شد استاد کاظمی. استاد صدای منو دارین شما؟ بذارید یه لحظه من دوباره برم بیام ببینم بسته شده یا نه. حواس منم پرت میکردن. آره الان بسته شده. نه متاسفانه میگم چرا این بسته نمیشه. خب تموم شد. عذرخواهی میکنم ببخشید. تمام شد و بسته شد. ببخشید بچه. استاد الان بسته شده فکر میکنم و بریم ادامه بدیم. من عذرخواهی میکنم. این کامنت ها گفتم ریخته همون اول چت هم عرض کردم، اینا تو 5 تا 6 تا لایو یعنی کانال مختلف گفته بودن امشب بریزید اینجا نذارید صحبت کنه. میریم سراغ صحبت. عربستان میخوان بهش باج بدن بیاد در بخش غزه وارد شه، نیروی حافظ صلح عربی اینها بیارن وسط بخش حافظ صلح. برای اروپایی ها به این دلیل باز احتیاج دارن که کشورهای اروپایی مثل آلمان مخالفت کردن با حضور حافظ صلح، نیروهای حافظ صلح در غزه. میگن اگه ما توی غزه باشیم الان بخوایم چیزی انجام بدیم حضور با حماس درگیر میشیم. بحث سرکوب حماس و خلع سلاح حماس بیاد وسط. اونور یه حلقه ای نمیتونن انجام بدن. میگن این وقتی انجام میشه که ایران تسلیم بشه. تو بحث هایی که دارن میکنن ببینید خیلی دقت کنید. در این چند وقته یه عده می اومدن میگفتن آقا ما پول دادیم مقاومت. اینها زمانی که جنگ شده بود یک بار علیهم به نفع ما شلیک نکردن، در صورتی که ایران تمام اینها رو مدیریت میکرد. خودش گفت ما جوابشو میدیم، شما الان نباید بیاین، اگر الان بیاین پیام ضعف ایران میاد و حمله شدیدتر میشه به ایران. ما باید اینو سر جاش بشونیم. مرحله بعدی شما که درگیر شدید حالا اون موقع فرق میکنه قضیه. بحث مقاومت این بود. جماعت اراذل اوباش سیاسی که ما داریم شروع کردن پیام گذاشتن که آقا اینها ما پول داریم. هم ظریف سردمدار این اوباش بود که ما پول داریم، اینها هیچ کاری نکردن، شلیک هم نکردن عمدن. در کنارش امروز دوباره این بحثا اگر بخوان برن سراغ حماس، امروز اون غربی‌ها رو میگن، دوباره اینا میگن ما باید ایران رو فشار آورده باشیم که ایران نیاد حمایت کنه، چون اگر جنگ اینجا بخوایم بریم سراغ حماس شدید بشه، ایران بیاد وسط حمایت کنه، حالا یمن و بقیه جاها بیان،
دوباره اسرائیل همینجا گیر میفته، اصلا بحث عملیات تو ایران میره کنار، منتفی میشه. متوجه از صحبتم هست دیگه. به همین دلیل میگن اولویت ایرانه، باید هر جوری شده داخل ایران رو اینقدر شلوغ کنیم که ما بتونیم یه حمله انجام بدیم. یه نکته دیگه، من یه اندیشکده اینها رو رصد میکردم، این پیامم اینها دادن برای اسرائیل، میگفتن البته که فرصت تو اینقدر کمی که حتی شلوغ هم نشد حمله کن. خیلی هاشون نوشته بودن که آقا تو اگر شلوغی‌ها به اوج برسه 90% هم بشه تو حمله کنی، اینها میخوابن برمیگردن طرف حاکمیت حتی. و تو این بدنه جریان منتقدی که امروز هست، ما تونستیم مثلا 30 سال با این جماعت غربگرا رسانه‌ای که داشته با فشار اقتصادی همه چی اینها رو یه جوری زاویه دار کنیم با حاکمیت، اون سیاست‌های مالی اشتباه حاکمیت، همه اینها باعث میشه که این اون انرژی که اینها دارن، اون پتانسیلی که اینها دارن از بین بره. پس روی این زیاد حساب نکن که مردم بیان توی خیابون تمام این جریان مثل سال 1400 تمام زورتو بزنی، سیاستاتو بزنی و بعد بخوای حمله کنی. اون موقع اگر برگردن تمام اون ظرفیت ها از بین میره. ببینید اینها مثل قبل نیستن. من قبلا هم عرض کردم بارها دوره تصمیم گیری یک طرفه اینها تموم شده. الان اگر حاکمیت ایران خوب بازی کنه میتونه از این اعتراضات هم به ثمر برسه، یه سری اون اراذل اوباش اقتصادی رو بگیره، مثل ملل جای دیگه اینها رو بگیره بندازه زندان. با فشار این اعتراضاتی که هست در حالت عادی اونا میان اقتصاد رو به هم میزنن. حالا که شروع کن پاکسازی، باید این کار رو انجام بده. در مقابلش هم میتونه انجام بده، یعنی اگر نفوذی ها بخوان کار زیاد انجام بدن، کاری میکنن که اگر یه وقتی اون اسرائیل بخواد حمله کنه، این بدنه اینقدر فشار روش آورده باشن، مثلا درگیری و تشنج بین نیروهای امنیتی و این جریان مردم بره بالا، هزینه خونریزی‌ها زیاد بشه. اون موقع مردم اصلا بعد از حتی حمله اسرائیل در بهترین حالت مثلا خنثی میشن، کاری نمیکنن، نمیان علیه اسرائیل موضع بگیرن. اینها فکر میکنن، یعنی میخوام بهتون بگم یه سکه دو طرفه است. خب همزمان اینها رو باز یه بار من سریع کنار هم میگم، اسرائیل نتانیاهو نیاز به زمان محدودیت زمان داره، نیاز به یک پیروزی داره که بتونه عفوشو بگیره. بحث موشکی ایران هست، بحث ترامپ هست، باید درگیری‌ها در جنوب شرق آسیا ایجاد کنه. اروپا تشدید داره میشه، فردا روز دیگه اسرائیل رو نمیتونه محل بذاره، اصلا به حلی به اسرائیل بذاره. جایزه‌ای که اسرائیلی‌ها هر سال به یه نفر میخوان بدن که اون بهترین تاثیر رو توی سرنوشت اسرائیلی‌ها داشته، براشون کار کرده، امسال میخوان بدن ترامپ. این امسال این بازه بگذره، بازش کی بود؟ دفعه قبلی هم عرض کردم تا 22 بهمن اگر نتونه کاری کنه دیگه تمومه. پارسال هم همین جریان اومدن شلوغ کردن، همتی بود اون فکر می‌کنم، کلید زدن، اعتراضات می‌خواستن شروع کنن، مردم نیومدن توی صحنه. خب بحث وفاق رو انداختن. ببینید جریان وفاق هم اینه، من چند تا سوال از دوستان پرسیدن بگم خدمت، ما کاری به اون کلمه وفاق نداریم. یه عده معذرت که مردم خر فرض میکنن، اومده تو رسانه‌اش میگه وفاق کلمه قرآنی هست و در فلان تاریخ این کلمه اومده، این در اینجا اومده، یعنی هر کس اومد وفاق آدم خوبیه. میگه هر کی امام گذاشت سرش آدم خوبی است، دوز نذاره داخلش، یا هر کس مثلا هر شغل دیگه بود آدم خوبی. این وفاق هم ظاهرش بله در اصل برای حرکت کشور بود. خیلی از فرمانده‌های ما هم فریب دادید، خیلی از جوامع سیاسی فریب دادید، آوردید پشت سرشون، دهن منتقدا رو بستیم. شروع کردن زیرساخت‌هایی که شهید رئیسی تا حدی داشت ترمیم می‌کرد زدن و بعدش این بحران اقتصادی دیدید دیگه. اینا همه از برکات اون وفاقشونه. آقا یه نفر شما ببین امروز بحث سخنگوش بود که پرونده قضایی داره، توی بحث اختلاس بودم چی بود، جای دیگه هم شده بزرگترین برنامه، یعنی دولت میگم شده برنامه ریکاوری معترضان یا محکومان سیاسی و اقتصادی. خب مردم اینها میان کاری میکنن، اول برای جیب خودش، خانواده‌اش، و بعد صدای مردم در میاد. خب یعنی برکات میگم اگه حاکمیت بخواد از این اعتراضات به نفع مردم استفاده کنه میتونه. حالا اگر نتونه اون درگیری‌ها بخواد تشدید بشه، اسرائیل شانس داره که بخواد به ایران حمله کنه با کمک آمریکا. تنها مشکلاتی که این وسط دارم تکرار میکنم، بحث اروپا بود و بحث چین. حالا چین کم رنگ‌تره و روسیه که با اوکراین آتش‌بس امضا نکرده، روسیه زرنگی نه که نمیکنه به خاطر ایرانی‌ها، خیر بحث منافع خودشه. یعنی روسیه میگه اگه من الان بخوام برم آتش‌بس امضا کنم، اون از 100% مثلا 50% ممکن منفعت گیرن این سری سرزمین‌ها. اما اگر آمریکا و اسرائیل با ایران درگیر بشن، جنگ شروع بشه، اینها اونجا گیر کنن، من میتونم همین زمین‌هایی که اینها دارن پیشکش میکنن رو بگیرم و بعد از اون بخوام بیشتر رو بگیرم، بیام جلوتر. خیلی هوشمندانه داره بازی میکنه، هر کشوری برای منافع خودش بازی میکنه.
شما اینجا رو نگاه نکنید، سری بچه فک فامیلشون خودش و بچه‌ش و اینا رفتن خارج، گرین کارت گرفتن، اونجا اقامت گرفتن، از این مسئولان ما اول نگران شرکت بچه‌شه، بعد نگران اموالی که اونجا برده، بعد نگران اقامت فرزندانشه. 4500 تا مسئول شوخی نیست. خب حالا اینا رو کنار هم وقتی بذاریم، میخوام سریع برم تو بخش سوالات. چند تا حالت داره دیگه، باید این اعتراضات ببینیم به کجا میرسه. این که فعلا تا حالا مردم همراهی کردن خیلی هوشمندانه بوده و همین انتظار هم ازشون داشتیم که عرض کنه بدنه جامعه فعال هستن، نسبت به قبل منفعل نیستن. بدنه که فعال باشه یعنی از قشر خاکستری جامعه فعال، ماهیت اعتراضشو میدونه، اقتصادی هست، حد و حدود خودشو میدونه آقا من اگر از این حد رد بشم اون خواسته ای که دارم بهش نمیرسم، نهایت شلوغ میشه، بزن بکن، هیچ چی گیر من نمیاد. کسبه میدونه آقا دلار سر 40 50 تومانی شوخی نیست که بخواد مثل قبل بیاد مثلا 4 تا ظرف و چه میدونم 100 تا آشغال آتیش بزنن، چند تا لاستیک آتیش بزنن، سر 40 تومن، سر 50 تومن بشه 160 تومن، اون بدبخت میشه. ببینید بحث رو مردم، یعنی اون فشاری که به مردم آوردن یه طرفه فقط اثر نمیذاره که اون بخش فعال جلوی اینا رو میگیره. ما فیلم هایی داشتیم که خیلی ها میومدن صحبت میکردن آقا ما اعتراض داریم و کسی هم میومد اینها رو تحریک کنه پرتش میکردن بیرون. اکثرا هم زنها و دخترها میان. در تحلیل قبلی اگر یادتون باشه گفتم در سوریه علوی ها رو 2 تا زن و 2 تا مرد، یه مرد و 2 تا زن اومدن ریختن تو خیابون. در طرف مقابلش افرادی آوردن که طرفدار دولت جولانی بودن. شما اینها نمیتونن بیان تو انقلابی مثلا افرادی بیارن طرفدار حاکمیت بیارن جلوی معترضین بذارن. چیکار کردن؟ 9 دی از 7 8 دی شروع شد، 9 تا 15 دی هم میاد. سالگرد اون فتنه 88 که مثلا 8 دی 9 دی جمع شد، اون روزهایی که به این تاریخ ختم میشد، سالگردش رو اینا در نظر گرفتن، گفتن حتما یه سری مردم میان اون سالگرد مثلا گرامی میدارن. خب ما اگر بتونیم اغتشاشات رو شدید کنیم در اینها با هم تقابل داشته باشن، نیرو انتظامی که الان زرنگ مامورینی که دیگه نمیان درگیر بشن، یاد گرفتن، آموزش دیدن، این وسط اینها رو جدا میکنن، شلوغ میشه، 3 تا تیکه میشه، میریم شلیک میکنیم، شلیک کور میکنیم، یکی از این میزنیم، یکی از اون میزنیم، یکی از این میزنیم و دیگه حالا بیا جمعش کن کار کی بوده. خب هوشمندی که مردم اینجا به کار بردن همین بود دیگه. هر کسی، هر وطن فروشی میاد اینها رو تحریک میکنه، آقا بریزید سطح آشغال آتیش بزنید فلان کنید. اصلا این کار انجام ندادن. بذارم اینو یادم رفتش دارم، این کار انجام ندادن و اعتراض خودشون داشتن. جاهایی حتی طرف میومد تو جمعیت شعار میداد، شعارهایی که میخواست اون اعتراضات رو به نفع خودش مثلا مصادره کنه، نمیتونست، جواب نمیدادن. یکی مثل مریم رجوی منافق اصلا جرئت نداشت اظهار وجود کنه. این مرگ این جریان منافقین، ساختارش رو نمیگم، خود جریانش، از ساختارش استفاده میکنن برای بقیه. مرگ جریانش اینجا کلید خود، اصلا مطمئن باشید به زودی خواهید دید اینا حتی سرشون میکنن زیر آب، میگن جمهوری اسلامی کشته اینا. یعنی سعی میکنن از مرگش استفاده کنن. چرا؟ چون واقعا جریان منافقین تو این اعتراضات هیچ پایگاهی نداشت. خانواده هایی که حالا اعضاشون مثلا منافق بودن در سالهای گذشته میومدن وسط شعار میدادن علیه مثلا حاکمیت و شعارهایی به نفع رجوی میدادن، جرئت نداشتن بیان وسط. نه که نیومدن، دقت داشته باشین، اومدن امتحان کردن، تو دهنی خوردن، فرار کردن، یه سریشون هم حتی گرفتن. مردم کمک کردن. طرف الان ببینید فیلم‌ها رو، دختری میاد میگه خب چرا نمیری آتیش بزن، چه سری در میره. ببینید یعنی کلمه رو میگه وای نمیسه، چون میدونه همون افرادی که اونجا هستن اینو تحویلش میدن. چون طرف اومده برای مسئله اقتصادی دیگه، نیومده که بیاد مثلا خودش از چاله در بیاره بندازه تو چاه. که خیلی هم آگاه هستن، میدونن سوریه چطور بوده، وضعیت منطقه چطوره، میدونن این اعتراضات اقتصادی اگر از حد خودش خارج بشه نه تنها خودش به نتیجه نمیرسه، بلای اقتصادی بیشتر میشه، باعث میشه زیر ساختمون هم زده شه. تا اینجا مشکل نداریم. مشکل اونجاست که عده‌ای بخوان به امن از اونهایی که مدیر هستن، پست دارن، سمت دارن، جایگاه حاکمیتی دارن، پشت این جریان بیان دو تا سه تا کار انجام بدن. معرفی جریان پهلوی به عنوان رهبر اپوزیسیون خارج، کاری که اسرائیل تو این چند وقتش انجام میداد دیگه. تمام نمیشه گفت تمام، اکثر مطلق اون اکانت های فارسی زبانی که میومدن میگفتن رضا پهلوی نمیدونم میخواد شاه بشه، اینا همش مال اون 8200 بود. خودشون افشار کردن دیگه. مقاله که نشریه‌ها و رسانه‌های خود غربی گفتن آقا اینها گندش از اونجا در میاد، که بعد بین خودشون درگیری شد و فلان و بهمان.
اینها اومدن گفتن. الان یه عده میگم از سیاسیون دارن این حرفا میزنن. حالا من متاسفانه سیستم وصل نشده، میخواستم بهتون نشون بدم. طرف میاد میگه آقا مردم حق دارن، من جمهوری خواه، مردم حق دارن، چرا نباید در کنار آقای خامنه ای همینجوری آقای پهلوی بیاد؟ آقا تو جمهوری خواه هستی، جمهوری، بعد خودش میگه من مشروطه‌ام قبول ندارم. ببینید میاد اسم اونو میگه، از پدر سوختگیش دیگه بهش خط دادن دیگه. مابقیشون هم یعنی یک کمی اگر ببینن میگیره. جواد ظریف هم میاد این حرفو میزنه، میگه آقا ما ایران آزادیم. دومی حرکتی که دارن رقم میزنن توی فضای مجازی به کانال‌های مختلف، چون چند تاشو با من دارن گفتن توی یوتیوب یا جای دیگه، پر جمعیت‌ها حق نداری برنامه بسازی. مثل سال 1400 چند ماهی بود هیچ کس برنامه نمی‌ساخت. برو بگو ما مردم هستیم، ما ناراحتیم، به خاطر ناراحتی حاکمیت میذاریم کنار. اون دو قطبی مردم و اون ایران یا حاکمیت ایران رو که قبلا عرض کردم میخوان دوباره فعال کنن. چرا؟ چون الان کسی بیاد بگه من طرفدار ایرانم نمیتونه بگه من مخالف رژیمم. چرا؟ چون میگه آقا اون اسرائیل که حمله کرد به ایران، همین رژیم هم جلوش ایستاد دیگه. موشک اینا بودن دیگه. موشک تو که نبود که، تو آمریکا رفتی بغل این اینجا ضربه میخوره. این بحث هم میره کنار. فقط دو قطبیشو میخوان راه بدازن این صداها شنیده بشه. ببینید صدا سازی هایی که دارن انجام میدن رو ویدیو، خودشون میدونن ویدیوشون ارزش نداره، میخوان از نظر فضای رسانه اشباح کنن که چی 4 تا اسکل معذرت میخوام این ور یا اون ور فرقی نمیکنه، معادل اشتباه حل کنن. یعنی تو بخش تصمیم گیری دچار اشتباه بشن، برن به سمت پشتیبانی از حمله اسرائیل به ایران. حالا آیا این حمله انجام میشه یا نه؟ بله احتمالش زیاد هست بر اساس اتفاقاتی که الان داره میفته. حالا شاید فردا کلا این قضیه جمع شد، 4 تا مفسد اقتصادی هم گرفتن، این قضیه برعکس حتی بشه. چون این جریاناتی که داره رخ میده میتونه کاملا به نفع خود ایران هم باشه. چرا؟ چون مردم اون بخشی که از قشر خاکستری که فعال هستن که منفعل نیستن، اونها امروز مطالبه میکنن، علیه پزشکیان دولت شعار میدن، علیه مدیرا و وزراش دارن شعار میدن، علیه مفاسد اقتصادی که پشت پرده بودن اسمشون رو کسی نمی آورد دارن شعار میدن. خب این شعار اگه ادامه پیدا کنه مجبور میشن این فردا که خوبه کل هفته آینده هم تعطیل کنن. خب چون شعار میره بالا دیگه، بعد جمعیتی که مد نظرشونه بیان وسط. جمعیت مد نظر کیا هستن؟ بچهای احساسی، دانش آموز فلان. اما اگه دانشگاه باز باشه، دانشجویی که میاد وسط مطالبه درست میکنه، پته اینا رو میریزه تو آب، روی آب و برنامه‌شون خراب میشه. کار دیگه شون همینجوره. یعنی اون شمشیر دولبه رو شما ببینید. یه بحث دیگه قبل از که سوال دوستان رو پاسخ بدم، حالا نمیدونم برای مهندس کاظمی استاد کاظمی سوال فرستادید یا نه، اینجا حالا باز میکنم توی یوتیوب. بحث اینه که ببینید این اتفاقات سرانجامی نداره، اون چیزی که اینها میگن. یعنی بحث سقوط حاکمیت رو بذارید کنار، اصلا هیچی، خودشون هم میدونن، غربیان میدونن، هیچ صفر. بحث اینها بحث حمله به ایران و امتیازگیریه، برسه بعد مرحله بعد، یعنی بیان برجام 2 و 3 رو رقم بزنن، موشکی و منطقی رو بگیرن، برن بحث یا استحاله، ببخشید برن بحث حمله مجدد، یعنی سوم چهارم و تجزیه ایران، که اینم بعیده، خیلی بعیده اتفاق بیفته. آخرین بحثی که اینها دارن، یعنی میگن ما هدفی که دنبال میکنیم استحاله ایرانه، یعنی بیایم درگیری ایجاد کنیم از حاکمیت، گروه‌های سیاسی، یعنی خاتمی بیاد بشه رهبر اپوزیسیون مثلا، میگم اینو ببریمش بالا بشه لیدر داخلی ایران، این بره با حاکمیت چونه بزنه، امتیاز بگیره. ارتباطاشون هم شروع کردن از کردوبی بگیرید، همین موسوی اینها رفتن. خب اون هیچی موسوی، این احمقا نمیدونن به راحتی اسرائیل سر اینا رو ممکنه بکنه زیرا بابت گرفتن اون هیجانی که برای جامعه نیاز داره، برای جامعه هدف اینها. و اینها اگر دارن همکاری میکنن، قرار باشه اتفاق بیفته، بعدش نمیاد طرف خانواده تو هم بزنه. بفهم این چیزا رو. قرار نیست همیشه مردم هزینه بدن، سراغ خودتون هم میان. بخواید لیدر در بیاری، رهبر در بیاری، داری دست تو دست شیطون میذاری، اونم استفادهشو میبره. بحث استحاله است که خیلی مهمه. حالا اون بحثایی که در لایو قبلی عرض کردم، گفتیم آقا اعتراضات سر جای خودش، شما رسانه‌ای اگر بیاین مثلا این سری کارها رو انجام بدید، اینها نمیتونن به سمت استحاله برن، چون دشمن جایگاهش مشخص میشه. وقتی جایگاه دشمن شما مشخصه، خطوط قرمز مشخصه. آقا این اسرائیل به ایران حمله کرده، به بچه و زن اینا رحم نکرده، این جایگاهش، این جای به منطقه ماست، دشمن میخواد ما رو از منطقه بندازه بیرون، تسلیم کنه، یمن و نمیدونم لبنان و جای دیگه رو بگیره، تموم بشه منطقه، بعد بیاد سراغ ایران. مردم میتونن. بحث اقتصادی هم که اگر هست، اینها آقایون میگن بابت تحریم ها و نمیدونم مصوبه فلان و بیمان هست. خب این اتفاقات، یعنی این تصویب شدن تو
گذشته نشون داده دیگه، باعث میشه که تحریم ها نه تنها کم نشه، بیشتر هم بشه. توی مذاکره به شما حمله هم کنن. امروز بخشی از اون جامعه ایران که سال 1400 که اصلا خواب تشریف داشتن، واقعا نمیدونستن کی به کیه، مطالبه اینو دارن که ما اقتصادمون باید با اعتراض از داخل توسط داخل خود حاکمیت حل بشه و روش باور دارن. یعنی بحث صحبت من و شما نیست، اینا باور دارن. افرادی هستن که جزء حلقه سخت حاکمیت هم محسوب بشن. یعنی کسایی که همیشه تو هر کشوری یه بخشی از مردم هستن، یه درصدی هستن میگن جمعیت مثلا اون سختی که طرفدار نظامن، خب اونها هم حاکمیت رو بیمه میکنن. الان مطالبه از بخش اینها میاد. چرا من خدمتتون عرض میکردم زنگ بزنین نماینده‌تون، زنگ بزنین امام جمعهتون، زنگ بزنین نمیدونم این ور اون ور، شما مردم مطالبه کنید، باعث میشه که اینها مجبور باشن برای اینکه رأی هم بخواد بیاره دفعه بعدی بره تو مجلس داد بزنه. حالا نماینده خوبم داریم ها، کلیت میگم اون جماعتی که الان تو این شلوغی اینا میرن میترسوننشون. سال 401 هم همین بوده، 98 هم بوده، 88 هم همین بوده. سیاسیون ما جلوتر از مردم از نظر فکری جمعیت عده زیادشون تسلیم میشدن، یعنی میگفتن کار تمومه. دختر یکی گرفته بودن سال 401، خودش از مدیران ارشد صنعت نفت، گفتن خب تو که مردک حقوق از همه بیشتر بود، چرا خودش دخترش میبرد میرسون، این میرفت شعار مینداخت رو دیوار برمیکش. میگه من به این نتیجه رسیدم کار تمومه. به من گفته بودن اگر تو مثلا این کارا رو انجام بدین 4 تا شعار بدی بچت بنویسه شلوغ بشه تو حاکمیت بعد نظام که تغییر میکنه تو میشی مثلا معاون وزیر. اینقدر احمقن اینا. خب باور کردم الان این اتفاق نیفتاد، چون دارن میبینن دیگه، جاهای مختلف دیدن دنیا چه خبره، اون قدرتی که اینها فکر میکردن در غرب وجود داره شکسته، ذهنیتشون اون موج 90% که میگفتن ما همه مهاجرت میکنیم، الان تو اونهایی که رفتن دارن میگن آقا اینجا این خبرا نیست، خیلی اتفاقا داره رقم میخوره، از گرانی اونور میگن تورمش بیان، یعنی اون واقعیت داره میچرخه، چرخه‌ای که دست اینها بوده، رسانه دست اینها بوده، 30 سال داره از دستشون خارج میشه. به همین دلیله که ظریف دیگه میاد حرفایی میزنه که یک فردی که باید فرار کرده باشه از کشور این حرفا رو بزنه، چون میدونه آقا این حرکتی که داره انجام میشه اینو آخر میگیرن یقهشو میگیرن. چه بهتره که الان بیاد وسط دست و پایی بزنه، بتونه امتیاز بگیره، شانسش رو امتحان کنه. اینا رو گفتم که در جریان باشید. حالا این شلوغی‌ها به احتمال زیاد این که تا حالا بوده یه مقدار افزایش پیدا میکنه، مردم اینو کنترل میکنن، یه دولت مجبور میشه یه سری تغییراتی انجام بده اگر این کارو کنه. اگر نه بره سر لجبازی بیفته و بخواد اعتراضات رو تشدید کنه، میره مرحله بعدی که حالا اون درگیری‌ها به سطح بعدی میرسه. بعد در مورد زمان خودش صحبت کنیم. همزمان تمام سکه دو طرف، یه سکه رو در نظر بگیرید، دو رو داره. هر چقدر اینها فشار رو زیاد کنن، اون طرف سکه گور خودشون هم کندن، اینم در نظر بگیرید. یعنی اگر اینها بیان وسط لیدر جریان معترض بشن و بعد اسرائیل بخواد حمله انجام بده و اون حمله شکست خواهد خورد، با هر هزینه‌ای مطمئن باشید شکست که بخوره، مردم در زمان حمله میرن پشت سر کشورشون وای میسن. این جریان مثل اون پادشاه که لباس تنش نبود، لخت میگشت میگفت لباس داره و مردم براش دست میزنن، یه دفعه میفهمه که لباس تنش نیست و اونجاست که حاکمیت میتونه کل اینها رو جمع کنه. خودشون هم میدونن. یعنی این تیری که روی این سکه دو طرف هست پدر اینها رو در آورده، توی تصمیماتشون با هم دیگه اختلاف افتادن، به همین دلیل عدهشون این حرف اینجوری میزنن مخالف بقیه‌شون. اون اتحاد قبل نیست. کاری که اسرائیل میخواد توی این مرحله انجام بده این تجمیع اتحاده. فعلا چون میدونه در داخل ایران اینها نمیتونن روی فرد خاصی زوم کنن و مثلا متحد بشن، میخواد همون پهلوی به عنوان چیز رهبر لیدر خارجی معرفی کنه، یه حالت دولت در تبعید تشکیل بده، مزخرفاتی که فکر میکنه میتونه کاری انجام بده. حالا ایران هم دستش بسته نیست، ایران هم در خود فلسطین اشغالی میتونه کار انجام بده، متحدانش میتونن کار انجام بدن. فشار کمی بیشتر شه، باید امارات سر گوشش به جنبه. وقتی امارات از ترس جونش از یمن خارج میشه، الان انصارالله بهانه خوبی باید داشته باشه این ارتباط قطع نشه، چون در گذشته میگفت من دبی رو میزنم. الان امارات رفته بیرون دیگه، به انصارالله بهانه برای حمله به دبی نداره، بعد این ارتباطات رو برای زدن حفظ کنه. اینا رو گوشه ذهنتون داشته باشین. عربستان هم همینجوره، اون آرامکوش باید در تهدید باشه. و از همه مهمتر دوستان، یکی از چیزهایی که میتونه سرنوشت تغییرات خیلی زیادی داشته باشه حضور اردوغان در ایرانه، که من از اینکه 2 هفته بیشتر دارم هشدار میدم دیگه. این آدم اگر بیاد تو ایران 70-80% برنامه اسرائیل ممکنه جلو بیفته، چون برگرده میره از آمریکا و اینا باج میگیره، امتیاز میگیره،
یک نقشی تو بخش پانتورکا ایفا میکنه تو این اغتشاشات، اگر هنوز وارد نشده بابت اینه بخواد بیاد تو ایران، چون وارد چه اینا نمیذارن بیاد تو ایران، اونها قرار وارد میشن و بعد اصلا به ضرر ما میشه، در منطقه هم علیه ما اتحاد تشکیل میدن، اون حملهشو سریعتر انجام میده. یعنی تو این شرایط حضور اردوغان در ایران به نوع خیانت محسوب میشه برای کشور. حالا اون آقایون میخوان بفهمن نفهمن من نمیدونم. دیدم چند نفر از کانال‌های مختلف، کارشناسای مختلف هم همین اومدن هشدار دادن تو این چند روز گذشته و خیلی خوبه حالا صدا شنیده میشه و این اتفاق میفته. یعنی اینکه ما امیدوار هستیم اون سیاسیونی که اصلا طرفدار وطن هستن و خیلی هم زیادن، چند تا حالا هرازل باش داخلشونه، بقیه‌شون وطن دوستن، جلوی این اتفاقو بگیرن. اگر سفر اردوغان به ایران کنسل بشه، سر صدا میخوابه تا حد زیادی و حاکمیت مجبوره بیاد امتیازاتی بده، دلار ارزون کنه جاهایی و یه فکرم به خاطر تسلیه حساب کنه. اگر فکر کردی دولت پزشکیان استعفا میده یا مثلا چیز بشه، فعلا با این شرایط اتفاق نمیفته. اینم گفتم بگم، سوال زیاد پرسیده بودید. خب استاد کاظمی عزیز، من در خدمتتون هستم. اگر براتون سوال فرستادن یا دوستان سوال دارن بپرسن، اگر نه من از همین یوتیوب بگم. بفرمایید. استاد کاظمی صدای منو داری شما؟ گویا صدای منو ندارن. حالا من یکی از دوستان دستشون بازه. آقا خانم مهتاب شما صحبت کنید تا استاد کاظمی ببینیم پیداشون میشه هستن یا نه. مایک شما رو باز کرده. قطع فکر کنم. باور کنید قطع. آره بابا یوتیوب من قطع، تلگرام من کامل قطع. از کجا قطع شده خدا میدونه. حالا بگذاریم من یوتیوب از صوتشو بزنم. خب بذاریم من این چت رو باز کنم دوستان عزیز، ببخشید این چت باز بشود. مجی خب چت هم باز هست. دوستان اگر سوال دارید بپرسید. استاد کاظمی من متاسفانه وصل نمیشه تلگرام، خدا میدونه از کجام قطع بوده امشب. سوالا رو بپرسید و حالا از بالاتر نگاه میکنم یه سوالی بود. یکی از دوستان پرسیده اگر رژیم اسرائیل بیاد سومالیلند رو اشغال کنه چه اتفاقی برای منطقه پیش میاد. ببینید بحث اشغال نیست، اینا میخوان پایگاه بزنن همون جوری که در عراق زدن، در باکو زدن، چنین پایگاهی میخوان بزنن. خب پایگاه بزنن و بعد تسلیح کنن زیر پوشش عربستان و اون امارات خواهن. اینا این کارو میخوان انجام کنن چون میدونن اگر حضور مستقیم داشته باشن یمن پدر اینها رو در میاره، اصلا شک نکنید. همون حضور غیر مستقیمش هم میزنه، اما میگم زیر مجموع اونها میخواد این غلط رو انجام بده. از اون بابت نگران این نیست که بیاد اینجا جا میشه سیبل. یعنی بی‌عرضگی ما در برخورد با خونه تروریست ها در باکو، یمنی ها این بی‌عرضگی رو که ندارن خیلی هم باورزن، چنان بلای سرشون میارن که باکو عزادار بشه. اینو مطمئن باشید. ایران نیست که چهار تا پانتولک میخوان جلوشو بگیرن. من از استاد کاظمی هم تشکر میکنم اگر صدا رو انتقال دادن. امشب هم لایو حتما میذارم، حتما لایو صوتیش هم میذارم. یکی از دوستان پرسید در صحبت‌های شما حاکمیت چه ساختاری است. ببین دوستان، این که شما میگید، من شما کلا شما نوعی میگن آقا حاکمیت مثلا 4 نفر، نه اینجوری نیست. شما از فرماندهان نظامی در بخش‌های مختلف بگیرید، مدیران استانی تا فرماندهدار تا استاندار تا مثلا دهیار، خب اینا یه مجموعه تشکیل میده. این مجموعه چندین فرد خاص میتونه باشه، مثلا رئیس جمهور و رئیس قوه قضاییه و فلان و بهمان. اون رؤسا حاکمیت نیستن. این مجموعه فکری که اینها رو کنترل میکنه حاکمیت هستن. ببینید مثال عرض کردم قبلا، در سال گذشته رهبری گفت آقا مذاکره با آمریکا فلان و بهمانه، اما حاکمیت یعنی جریانی از مجلس بگیر
تا خود جاهای دیگه، ولی این باور بودن که نه ما باید بریم با آمریکا با ترامپ مذاکره کنیم، این مرد فلان بهمانه. حالا فشار دوستان غربگرا بوده، روابط فامیلی بوده، من نمیدونم، کاری ندارم، به هر دلیلی به این نتیجه رسیده بودن. بخشیش حتی توی صحبتاش خودشون لو دادن. اونهایی که می اومدن بعدن میگفتن آقا مذاکره با آمریکا چیز رهبری بوده، دستور رهبری بوده، میخواسته مردم بفهمن که آمریکا خائنه. خب چون مذاکرهشون ممنوع کرد و بارها رهبری گفته من تو چیزای جز ورود نمیتونم کنم، نه قانونی نه عقلی نه شرعیه، اصلا عقلا هم این کار درست نیست، من نمیتونم با همه دستگاه درگیرشم. بالاخره تو هر دستگاهی ممکنه از اون طرز تفکر تو 4 تا آدم باشه، جلوی کیو بگیریم؟ فقط اینها اومدن فشار آوردن که آقا مذاکره مستقیم شما گفته، چون لفظ مستقیم آوردیم ما میگیم غیر مستقیم، همون بحث وفاقی میگیم یه جاش اینجا بود. اومدن مذاکره کردن، حمله کردن. بعد اونهایی که از فرمانده بگیرید تو حال مقامات دیگه می اومدن میگفتن آقا رهبری خودش این کارو کرده که آمریکا دستش لو بشه، از همون جریان حاکمیت محسوب میشدن که خواهان مذاکره با آمریکا بودن، یعنی برخلاف درخواست رهبری. هر کی میگه نه رهبری موافق بود من باش حاضرم بحث رو صحبت کنیم. خب این جریان الان هم هست، همیشه بوده، تو همه کشورها هست. برسیم به پایین‌تر که بریم مثل کانون‌های قدرت، حلقه‌های قدرت و کانون‌های قدرت. اینا وقتی باور داشته باشن که آقا مثلا مثلا میگم مثلا آقا نرین سراغ دندون مهندسا عمران رو میگم، مثلا اگه برید بگی فلان مهندس عمران دزده، نمیدونم بچه‌شو بگیرید، جامعه میگه همه مهندس عمرانی رو دزدن. تو لباسا دیگه خودتون بفهمید منظورم چیه. آقا ولشون، فساد کرد رفت دیگه، تموم شد، صداشو در نیار. اون یکی داره صداشو در نمیبینی، اون نیت برخورده نیست. کسی هم بخواد برخورد کنه آقا تو داری جامعه رو شلوغ میکنی، مردم نیاز به بحران ندارن، الان بحث وفاق هست و الان بحث رهبری گفته ایران بخواد، فقط سوء استفاده میکنن دیگه. خب این جریان باید به این نتیجه برسن. ببینید تعارف رو بذارید کنار، بخش زیادیش وطن دوست وطن پرست همه چی هست، اما من و شما هممون یه جاهایی تو زندگی شخصی ممکنه پامون بلرزه، ممکنه یه جای خطا کرده باشه، ممکنه اصلا یه چیزی قدرت رو دوست داشته باشه. بخش هایی که بودن باید به این نتیجه برسن که یک پاکسازی باید در کشور انجام بشه و ارادش بیاد. چرا؟ چون مردم اینو میخوان. اگر به این نتیجه برسن این کار انجام میشه، اون حاکمیت مجبور به این سمت بره، یعنی قانون‌های قدرت میان این اتفاق رو رقم میزنن. حالا مثال تاریخی زیاده اما قاطی میشه بحثا. در مورد وزارت این 24 من نمیدونم انصارالله چیه، 24 این نمیدونم انصارالله. وزارت امور خارجه چرا گیجه که تشخیص نمیده؟ ببینید اصلا بحث وزارت خارجه نیست که شما یه تو وزارت خارجه وزیر دارید، یه بخش مثلا میگم منطقه مربوط به بخش منطقه خاورمیانه تو بخش غرب آسیا دارید، اتاق اونجا میاد آقا پیشنهاد میده، از این برنامه 4 تا زنگ میزنه این آقا بعد دعوت کن بیاد. اینکه وزیرتون وزیر امور خارجه حرفای عجیب غریب میزنه یا میفهمه نه نمیدونم، اما صحبتی که در مورد ترامپ کرد، برگشت گفت آقا اگر ترامپ به ایران حمله نمیکرد جایزه نوبل بهش میدادن یا ممکن بود بدن، نشون میده اصلا در طرف تو باغ نیست یا نمیخواد باشه. ترامپ از زمانی که اومده تو این 5 6 ماه به 5 6 تا کشور حمله کرده، 5 6 تا کشور مختلف آمریکا بهش حمله کرده اونجا. چطور تو میگی آقا این جایزه نوبل بهش میدادن؟ حالا اون بحث دادن سیاسی چی، این که تو بگی ایران باعث شد ندن، خب معلومه که حرفت اصلا منطقی نیست، اصلا بحثش نیست. فرقشون همینه. بله صدا تو تلگرام قطع شده دوستان. حمله پیش دستانه ایران اصلا منطقی نیست الان. ببینید باعث میشه که اتحاد اون اروپایی که عرض کردم خدمتتون پرسیدن حمله پیش دستانه به اسرائیل، باعث میشه اون اتحادی که الان اروپایی ها ندارن با اسرائیل شکل بگیره و به ضرر ماست. ببینید اینم بهتون بگم، این بحث هسته‌ای شده بودیم، خیلی از این اتفاقات اصلا رخ نمیداد. شما یک کشور هسته‌ای بگو که چنین سطحی 10 سال بخوان داخل کشور حاکمیت رو به هم بریزن، نمی‌کنن. تو پاکستان ببین این دولت پاکستان به مو بنده، آمریکایی‌ها آدم گذاشتن سیاهی اونجا کار میکنه که این شلوغیاش کنترل بشه. میگه ممکنه یه دیوونه بره دستش به یه بمبای اتمی برسه بفروشه به 4 تا کشور دیگه، تو بهترین حالتش اینه دیگه، نمیذارن. حالا تو ایران هم بس هست دیگه. بله به پوتین حمله کردن. نگاه کنید اوکراین نوشتن آیا درست است در مذاکرات به پوتین حمله کردن؟ بله. وقتی که ترامپ با اون زلنسکی داشت صحبت میکرد، به اسم اوکراین حمله پهپادی به اقامتگاه پوتین انجام شد.
جایی که پوتین بود محرمانه بود، یعنی قرار نبود کسی خبردار شه، رفته بود سریع بیاد. قطعا ناتو اطلاعاتشو داده، فلان کرده، اون ریسکاراش انجام داده، موقعیتش رو شناخته. پهپادی که استفاده کرده اصلا کار اوکراینی ها نیست، از جنگ های الکترونیک رد شده بود تا اقامت رسید. مسیرهایی که رفت اصلا مسیرهای اوکراین نبوده، نیاز به ماهواره داشته، ارتباطات ماهواره‌ای داشته که قطعا آقای ایلان ماسک اون سیستمش براش جور کرده بوده. یه مجموعه اتفاق رقم خورده بوده که اینها میگفتن اگر بتونیم یه ضربه بزنیم پوتین رو بترسونیمش، حالا نه که ترور بشه، بترسونیمش، میتونیم ازش امتیاز بگیریم. تو ما مذاکرات بده. کارشون همینه، در ایران هم همین بود دیگه. بله حمله کردن. ببینید حمله اسرائیل، دوستان میگن حمله اسرائیل طی روزهای آینده چند درصد احتمالش بالاست. عرض کردم بحث 3 تا گزینه رو خدمتتون عرض کردم دیگه، ونزوئلا، روسیه، غزه. اینا رو کنار هم داشته باشید، یه معادله است. و شلوغی ایران که بخش داخلیشه، اون هم جای خودش. هر کدوم از اینا اگر بحث ونزوئلا حل بشه، احتمال حمله به ایران افزایش شدیدی پیدا میکنه، چون آمریکا تمرکزش رو میذاره روی ایران و اسرائیل. اگر بحث اروپایی ها حل بشه، یعنی اتحاد اروپا و اسرائیل تامین بشه، آمریکا خیالش راحت میشه که آقا حتی با ونزوئلا اگه درگیر باشه اروپا پشت اسرائیل هست، باز درصد حملش میره بالا. بحث جنگ اوکراین و اروپا اگر اینها آتش بس بشه موقت، اون دیگه احتمال خیلی میبره بالا، چون همزمان هم بحث اروپا و اسرائیل حل میشه، هم بحث اروپا و روسیه حل میشه. اروپا تمرکزش رو میذاره روی اسرائیل، آمریکا با خیال راحت میاد وسط. داخل هم که عرض کردم اغتشاشات بره به سمت ریختن خون و مردم این وسط نتونن اون رد رو بزنن. ممکنه تیراندازی بشه مثل هر جای دیگه، 4 تا موضوع بیان تیر بزنن برن. واکنش مردم خیلی مهمه این وسط. و ایران هم من نمیدونم بعضی جا کاش فرماندهان اطلاعاتی ما مثل فرماندهان نظامی ما عمل میکردن، کاش که این اتفاق میافتاد. در جنگ ایران با اسرائیل چه اتفاقی رخ داد؟ ایران شروع کرد جاهایی رو زد که اسرائیل فکرش هم نمیکرد. نتانیاهو گریه میکرد، میگه آقا ما گفتیم فقط پادگان میزنه، چرا شما اومدین تو شهر دادین مقرهای ما رو تو شهرها میزنید؟ مگه شما نمیگفتید ما حاضر نیستیم هزینه از مردم بگیریم؟ خب داشت یعنی میگه ما قبلا محاسبه میکردیم، محاسبه پذیر بود حملات ایران، میومدیم پادگان خالی میکردیم، اصلا سربازم کشته میشد به درک، مهم نبود که ما حملمون انجام بدیم. ولی وقتی میای جایی میزنی که فشار مردم روی حزب من، روی من میفته، من بیچاره میشم. و مخصوصا زیر ساخت‌ها فکرش هم نمیکردن. آقا نمیخوام جزئیات بگم. ببینید الان این اتفاق باید در بخش امنیتی ما هم رخ بده. چرا خبرنگاری که داره مردم رو تحریک میکنه به عملیات نظامی، بمبگذاری، خرابکاری، کشتن آدما، چرا با این مماشات میکنه؟ اصلا خبرنگار نیست، این یارو داره کار نظامی با شما انجام میده. قبلا میومد جاسوس، اصلا میومدن تو ایران شبکه راه مینداختن، حمله میکردن، ترور میکردن، حالا اونجا وایساد شبکهش از راه دور راه میندازه. چرا اینها باید امنیت داشته باشه؟ بابا این خبرنگار ایران اینترنشنال دارن چیز میگیرن، یارانه میگیرن، خانواده‌شون یارانه اینها رو میگیره. حالا یارانه هیچ چیزی میخوام بگم تا این حد هم نگذشتن خیلیاشون. طرف کتاباش تو ایران بعضیش فروش رفته، مادرش نه فلانجا مغازه داره پدر. خب درست خانواده رفتی به این نداره، خب ولی وقتی شما این کارو می‌کنید با خیال راحت داره کارشو انجام میده، بعد یه خط قرمز بذاره آقا فلان فلان شده. بحث رسانه‌ای خبرنگارت خیلی هم خوب. ما حکومت مثلا رژیم مافیایی که نیستیم که برو هر چی بخواد علیه حاکمیت تبلیغ کن، ولی وقتی بحث کشتن و خرابکاری و ساخت بمب میاد وسط، هر چی دنیا باشه پدرتو در میاری. خون مردم داره ریخته میشه دیگه عزیز من، شوخی که نیست که. این دستور به خرابکاری میده قطعا برای پادگان و جای دیگه نیست، چون میتونه اون فردی که کف جامعه است، دختر یا پسر جوان، دستش به اونجا نمیرسه، بهش یاد میده آقا برو تو خیابون شروع کن آدم کشتن. مگه نیومدن دکترش و زنش و فلان فلان شده دیگهش ریختن سر جوون مردم به چه شدتی سال 1400 کشتن؟ بعد این آقایون بلند شدن خودشون رفتن دنبال دیگه دادن و رضایت گرفتن. بحث اینجاست، حاکمیت در بخش امنیتی باید به خودش بیاد، این مسخره بازی و سوسول بازی ها رو بذاره کنار. چه وضعی ما داریم بابا؟ دست به میگه آقا داره 10 میلیارد دزدیده رفته کانادا، بریم پدرش در. آقا ما اگه بریم اونجا به ما میگن حکومت ایران بده است، حکومت ایران کار تروریستی میکنن، نه که الان دارن ازتون تعریف میکنن برید اونجا میشه بد. برو پدرش هم در بیار، پسرش هم اگه پولو تحویل نداد پدر پسرش هم در بیار. پول مردم مال تو نیست که بخوای ببخشی که.
بعد میگه آقا فلانی یا میای پول پس میدی، پول پدرت هم کرده، فقط دست و پاتو میشکنم، یا نه اگه پول پس ندی یه جوری حالتو میگیره که پسرت بیاد پول پس بده، اونم نیومد نوه‌اش بیاد پس بده، نهایتا برسه دست دولت کانادا دیگه بی کس و کار بشید، بی ریشه بشید، به قول معروف وارث نداشته باشید، همتون نسلتون منقرض بشه، برسه دست دولت کانادا. من میدونم چطوری 4 تا نفت کشیشو بگیرم پول مردم بگیرم، 4 تا بیارم کدوم دزد بی پدر بلند میشه میره اونجا دیگه مردم جیبشو میزنه، طرف جاسوسی میکنه، دزدی میکنه، فلان میکنه، میگه چی من اسامی 4 تا کثیف مثل خودم دارم، بگیرنم مثلا 5 سال زندان میرم، بعد میرم اشغال دنیامو میکنم، 5 سال زندان، 3 سالش مرخصی فائزه‌ای میگیرن دیگه، فائزه هاشمی. در مورد آتش‌بس با روسیه گفتن آیا با وجود حمله به پوتین امکان داره آتش‌بس انجام بشه؟ ببینید اون به حمله برای ترسوندنش بود و تو معادلات جایی نداره. خود دولت روسیه بر اساس شرایطش میسنجه. خب اونجا منافع روسیه مهمه، اگر ببینه منافعش تو آتش‌بس هست سریع قبول میکنه. همه کشورها اینجوریه، نه روسیه، ما هم همینیم دیگه. همه کشورها کم و زیاد داره قرض‌زده داریم، اونجا هم قرض‌زده داره، اما منافع رو که اینها بیان زمین بیشتری باج بدن، اگه این کارو کنن که احتمالاً میکنن، بر قبول میکنن. کلی هم نوشته بودم. ببینید بحث اقتصادی ما دوستان در مورد مشکل اقتصادی میگن، مشکل اقتصادان بابت مشکل تحریم و جنگ و اینها نیست، عده‌ای از داخل سیستماتیک دارن این کار انجام میدن. طرف شاید اصلا بحث سیاسی هم نباشه، طرف میگه آقا اگر دلار نرخش آزاد باشه و مردم در جامعه ریال دریافت کنن، دو نرخه میشه دیگه، یعنی من تولیدمو به دلار میفروشم، حقوقو به ریال میدم، خزانه مثلا ریال باید وارد شه، یا نه دلار چند نرخ داره داخل، با یه بحرانی میتونه این نرخ رو جابجا کنم، دلاری که دستم گرونتر بفروشم. این میشه ظرفیت پولی. بحث $1000 $1,000,000 هم نیست، بحث میلیارد دلاری. اون حلقه مدیریتی که سالیان سال شرکت‌هایی هستن که من شما اسمش حتی نشنیدیم، همون پزشکیان گفت، شهید رئیسی هم گفت قبلا، گفت اشاره کرد به اینها نمیذارن این اتفاق بیفته. اگر یه راست بشه، همه چیز مشخص بشه که درآمد به این دلار بیاد، نرخ تورم مثلا افزایش پیدا کنه، فلان بشه، خب اقتصاد اصلا این بحران ها رو نداره. مگه روسیه در جنگ نیست با اوکراین؟ تحریم هایی که روسیه داره چند برابر ایران نسبت به تحریم های حساسش، میگم جمعی هم عددی هم کیفی و کمیش هم بیشتر از ایرانه. خب چرا اون پول روسیه این بلا سرش نیامد؟ سوریه که در جنگ بود و شکست خورد و تروریستی، این اتفاقا نیفتاد. یمن همینجور. چرا؟ چون عده دارن عمدن این کار باز انجام میدن. خب تنها راش برخورد مستقیم و سنگین با اینا، دادگاه‌های ویژه، قاضی ویژه، فرای اختیارات قانونی امروز. چون قوانینی که تو این سال‌ها نوشته، طرف برای گرفتار شدن خودش هم فکر کرده. میرفت نماینده میگفت تو رو میرم تو وزارت نفت، میشناسین دیگه، یه نفر دو نفر هم نبوده، گفت دولت تمام شد میره فلان جا، میره فلان شرکت، بچه‌ت میره فلان جا، اینو تصویب کن برای من. و کردن. و حالا قاضی دستش باز از 0 تا 100 حکم بده. خیلی از جاها زمان میفته عقب، میتونه نه فقط قاضی، طرف وکیلش میتونه اعتراض بذاره، شعبه عوض کنه، فلان کنه و چند سال طول بکشه. خب اینها بعد دادگاه ویژه بیا سریع جمع بشه. چطور اسرائیل حمله کرد، جاسوسا رو گرفتن سریع محاکمه کردن. جاسوس اقتصادی هم همینه دیگه، فرقی نداره، خائن اینها. این باور که اینها خائن هستن و نمیدونم هم دوره جبهه من و نمیدونم مدیر هم حزبی منه، بعد بره کنار. مردم دیگه طاقت این تورمای شوک اینجوری ندارن، وگرنه تو دلار 250 تومن مردم شاید صداشون در نیاد. اما این سفره که داره کوچیک میشه از ظرفیت نظام داره ایران داره خرج میشه. این نظام هم هیچی. یعنی فردا بحث تجزیه بیاد، ایرانی هم فکر اینا دارن روی این حساب میکنن که ایران هم مردم ایران هم مثل مردم سوریه. تروریستایی که راه افتادن از حلب، این از بخش ادلب اومدن بشار اسد رو ساقط کردن، اینا میخواستن فقط حلب رو بگیرن. دیدن آقا خودشون وقتی حرکت میکنن جلوتر از سربازهای سوری دارن میرن، یعنی اونها کنار جاده دستشون بازه بدون تفنگ تسلیم شدن، اینا با ماشین رفتن سراغ دمشق. یه مقاومت در اطراف هومس بود که اونم سریع این ور دستور دادن مقامات ارشد حکومتی روز سوریه که آقا اینو تمومش کن.
و بعد همون مقامات الان یه سریشون صف اعدام، یه سریشون از اون نظامیانی که رفتن با امارات و عربستان بسته بودن اعدام شدن، یه سریشون دارن تو صف اعدام. 4-5 تا دونش فقط در رفتن فرار کردن. یه دوتاشون تو حاکمیت جدید موندن که اونم سرشون میکنن زیر آب، یعنی یا خائن بوده، جاسوس بوده، کارش نداشتن، یا به زودی میکنن سرش زیر آب. هیچ کدوم از اون مقامات خائنی که اصلا از اول با تروریست ها نبودن و بعد تسلیم شدن سالم نموندن، چون میگن آقا یکی به دولت خودش خیانت کرده به ما هم خیانت میکنه. دوستان ببینید آقای اجایی، برخی از دوستان میگن مشکل آقای اجاییه. ببینید ریاست قوه قضاییه خیلی مهمه، این حرفی توش نیست، اصلا شکی توش نیست، خب خیلی تاثیر داره، اما بدنه قوه قضایی کار خودش رو داره انجام میده، خیلی جا انجام داره. چه اتفاقی میفته؟ بارها شده یه بدنه اطلاعات، بدنه پلیس اطلاعات، حتی پلیس اقتصادی کارش انجام میده، پرونده میره تو دادگاه، اونجا اعمال نفوذ از بیرون انجام میشه، اون اعمال نفوذ رو باید ببنه. اگر این اتفاق بیفته و این اعمال نفوذ بسته بشه، حتی به فرض اجه خودش هم نخواد محاکمه کنه نمیتونه، یعنی 1 2 تا 3 تا 4 تا بگیره. ولی بدنه وقتی لو میره، شبکه لو میره، اسامیش میاد بیرون، نمیدونم دادگاه ویژه باشه یا هر چیزی، آقا این فلانی دزده، این فلانی مثلا اختلاس کرده، این مردم تحریک کرد، اینا بیاد بیرون، توی دولت یا جایی نمیتونن سر کار بمونن. خب برخورد با دونه درشت یعنی این، نه که بگی میخه رز فعل حروف الفا رو بگیری بازی کنی. چرا حروف الفا میگفتن؟ چون نمیذاشتن یه دونه نفوذ، اون نفوذه باید بشکنه. و اینم خدمتتون عرض کنم، اینم من همین الان بهتون میگم، رهبری تا یه جایی مماشات میکنه. بارها ایشون گفتن اگر ببینن ایران، حاکمیت ایران یا حکومت ایران داره از ریلش خارج میشه، وظیفه رهبری که هر جوری میتونه بیاد اقدام کنه. همین بحث آتش به اختیاره که اون سال راه افتاد و یواش یواش رشد کرد، رسیده به اینجایی که امروز بدنه بخشی از جامعه فعال هستن، معترض هستن، با حاکمیت هم شاید آشتی نباشن، اما تو دهن دشمن داره میزنه. این رشدی که اینجا کرده از اون دستور آتش به اختیاری بود که اون زمان اومد. یادتونه خیلی تاکید میشد که آقا مستحباتتون رو انجام ندید بین تو فضای مجازی. اون زمان چنین روزی دیده میشد. خب مطمئن باشید اینها هم، یعنی اگر بخوان به اون سمت برن، رهبری مجبور میشه بیاد وسط. اگه نیاد که حاکمیت میره به سمت تجزیه یا استحاله. خب نمیتونه این تحمل کنه، مجبور بیاد وسط. یه بخش دیگه هم ما داریم، بخش استفاده از ابزارهایی که میگم رهبری داره. فقط ابزار صحبت یا بگیر این تروریست رو بگیر نیستا. ایران ابزارهایی داره توی منطقه، در دنیا، در کشورهای مختلف. اگر فعال بشه، اون پدر معنوی اینها تو اسرائیل یا آمریکا که مثلا اون اغتشاشات رو دارن کنترل میکنن، اون رضا پهلوی کنترل میکنن، پاشونو میکشن عقب و زیر فی اینها رو معامله میکنن. مگه نبود قبلی ها رو آوردن تحویل اطلاعات ایران دادن، دو دستی معامله کردن؟ اون ابزارها هست، هنوز فعال نشده. اینم گوشه ذهن داشته باشید. یه نکته هم خدمت دوستان عرض کنم، خداییش خودمون شما هستید، جنگ بده، هزینه داره، هیچ کی هم نفعی نمیکنه، زیر ساخت ممکنه این دفعه زدشه، شهدای زیادی بدیم، اما اون طرف ماجرا هم شما در نظر بگیرید. اتفاقی که میفته از این جنگ مثل یه سکه دو طرفه میمونه دیگه. کنار هزینه شما یه سودی هم شما، سود که نه، یعنی اثرات مثبتی داره. یک بار عرض کردم اگر اینها بازی اشتباه انجام داده باشن، جمعیت رو بکشونن وسط، بازی رو بخوان منحرف کنن و اسرائیل حمله کنه، مردم مثلا همون قضیه دیما سال 88 پشت اینها رو خالی کنن، دیگه حصر و فلان دیگه نیستا، دیگه نیست، چون اسرائیل دشمن خارجی اومده وسط، پوست اینها کنده است. این همیشه ذهنتون داشته باشید. یعنی اون حمله که اسرائیل داره تاکید میکنه، اینا باید صبح تا شب رو ویبره باشن. همه اینها به واکنش مردم بستگی داره. اینا حواستون باشه. نه دوستان پرسیدن آیا اگر برخورد کنن آرایشی کشور نمیپاشه؟ نه، اتفاقا متحد میشن مردم. شما یه دزدو بگیر آفتابه بنداز تو گردنش، ببین مردم چطور وسط دست میزنن تو این شرایط اقتصادی، وقتی اثر داشته باشه. همین آقایی که الان میگن گرفتن تو بخش حاج آقایی تو ملل بود، اسمش یادم رفته، بذار جناب بهتون میگم. این آقا قبلا بارها مثلا از در مورد صحبت شده بود که آقایی داره اختلاس میکنه، به فک فامیلش بوده یا نه امضا میکنه، مثلا امضاهایی میکنه خیلی باحال بوده،
مثلا میگم یه کاری میخواست انجام بده، بعد 4 تا اداره مختلف امضا میکرد، خودش خودکار بهندش مرد از اول شروع میکرد امضا کردن، اینو تقلید میکرد اونو تقلید میکرد، خیلی باحال و کارشو جلو میبرده، نمیذاشته کار رو زمین بمونه. حاج آقامون آقای جوادی، امین جوادی، یکی از دوستان گفته چرا نمی حجت الاسلام، چه فرقی میکنه که دوست دیگه، هر لباسی که باشه. خب این امضا میکرد مثل بنز میرفت جلو. حالا اینو همین الان که گرفتن شک نکنین حالت عادی کسی نزدیکش نمیشد بره. من به دوستان گفتم برید فیلم هاشو عکساشو تو اینترنت اسمشو بزنید، کاش این استریم بس بود من نشونتون میدادم. عکسایی که پشت سرش عمدن میذاشت میچید پشت سرش و خودش رو میذاشت جلوی دوربین عکس بگیره، برید ببینید با کیا عکس گرفته، از مرجع تقلید بگیرید با چه سیاسیونی عکس گرفته، کسایی که برخی از نظامی هایی که سال 12 هیچ که اینا رو نمیبینه، نه که اونها فاسدن، خیر میخوام نفوذ رو بهتون بگم، یعنی این آدم رفته اونجا خودش اینقدر خوب نشون داده که اون باورش شده این خوبه. هیچ آدم عاقلی که نمیاد با دوست عکس بگیره که خودش رو بدبخت کنه که این کار نمیکنه. میدونه آقا، میگه آقا آدم سالمی دیگه، حتی اگر بدون مثلا میگم اختلاس کرده میگه آقا من با این عکس نگیرم فردا گندش در بیاد منم گرفتار میشم، پس مطمئن این آدم سالمه. خب رفته باش عکس گرفت، برید اونا رو ببینید تا کجا این خودش ظاهرش نگاه نشون داده، بقیه‌شون هم همینه. فکر میکنی مثلا خیریه میزنه تو بخش خبر مهمی قرار از سوی مجلس اعلام بشه، هیچ خبر مهم اون چیزی که شما فکر میکنید نیست. در نهایت میگم بودجه رو فرستادین تغییراتی انجام میشه بیاد، هیچ آقای قالیباف اونجا هست و به خوبی جلوی این چیزها رو میگیره. یکی از دوستان گفته آیا این بگیرها انجام میشه، اینها به هم وصل. ببینید شما لیدرها رو اصلی رو بگیرید کافیه، اون شبکه از هم میپاشه و لازم نیست کلی شبکه رو یه دفعه پاک سازی کنید. درست این هفته دختر اون گرفت، اون پسری نگرفته، خب اون بخشی که گفتم اصلش همونه که حاکمیت به این نتیجه برسه واجب این چی بهش میگن خونریزی داخلی حجامت نظام انجام بشه. وقتی انجام بشه دیگه مهم نیست پسر کی دختر کیه، میگیرن جمعش میکنن. در دوره شهید رئیسی آقا نعمتی مگه نبود و خیلی بچه نعمتی بود، اونا بود، همه داشتن میگرفتن دیگه، ایشون شهید کردن بنده خدا. در مورد بحث آخر زمان دوستان حالا بذارید جلسه رسمی تموم بشه بعد صحبت میکنیم. بحث آخر زمانی فکر نمی‌کنم امسال و سال دیگه خبری باشه، مگر که حالا چرا تمام کاسه کوزه ها به اسم فردین شکسته شد، در صورتی چنده حاکی هست که ببینید آقای فردین شده ضربه‌گیر جریانات دیگه از خود آقای فرزین، ببخشید میگم فرزین شده ضربه‌گیر همتی و بقیه جریان، خودش اومده اونجا وایساده داره کتک میخوره. اسم کی بیان بگن؟ شما اسم هر کی بگید میان ازش شکایت میکنن، میگه به من چی، من چیکارم؟ چون آقای فلانی برش میگه من همین کارم، من رئیس بانک مرکزم. کاسه کوزه بس سر کی بشکنه؟ این از این ور که خودمون هستیم باید سری بشکنیم، دست به هر کی بخوایم بزنیم شکایت میکنه. از اون سمت هم همینه، اونایی که پشت پرده بودن این دروک گذاشتن اونجا میگن آقا ما این تو رو گذاشتیم که چوب بخوری، کتک بخوری. دوباره الان چرا بحث نعمتی داره گرم میشه؟ چون اگر نعمتی نیاد و نخواد اون کارها رو ادامه بده تمام برنامه‌شون ابتر میمونه. این حیثیتی واسه شون. مجلس باید ببینیم آیا ورود میکنه یا نه، دوباره اون بحث وفاق میاد وسط. خب در مورد مملکت صحبت کردیم دیگه. بحثا خیلی زیاده. این ببینید خیلی چیزا اگه بگیم سوء استفاده میشه. تو اون بخشی که من خدمتتون عرض کردم این بازی که دشمن داره راه میندازه به جایی نمیرسه سر همین قضیه است. خیلی جاهاش الان من میتونم بهتون بگم چرا نمیرسه، ولی طرف ممکنه بره تغییر بده اون بازیشو. همزمان باعث رشد ما مردم هم داره میشه. هر سختی هر مشکلی تو هر خانواده یه سری رشد میده. اینا گوشه ذهنتون داشته باشید. ما اگر سال 88 و 98 و 400 که تجربه نمی‌کردیم، امروز یه دفعه شرایط اون جنگ شدید رسانه‌ای و جنگ امنیتی و جنگ به قولن اجتماعی راه میافتاد، کمر ما میشکست. از سال 88 مردم آپدیده شدن یواش یواش. سال 1400 که زنا اومدن وسط، اومدن از بانوان ایرانی استفاده کنن. خب همین ها مردم آپدیت کردی.
نه آقا ماه رجب امسال به نظر نمیاد در بخش ژئوپلیتیک عرض میکنم اتفاقی بیفته. بله وضعیت اقتصادی بله احتمال داره این اتفاق رخ بده. من فقط موندم فاز اونایی که میگن جاوید شاه چی واقعا میگم غیر از اینه که آقا این بود توی حکومت بود، کشور دستش بود، دست باباش بود، باباش که فراری شد 3 نیروی خارجی مختلف تو ایران بودن، این شبونه فرار کرد، برید مچه بعضی فرار کرد. به قول رهبری میگم میموندی کشته میشد آقا، تو که داشتی میرفتی تبعید میکردن که بچه‌ش هم که چی بگم. حالا شما میگین نتیجه اینها میاد کاری بکنه، اینم زنشو نتونسته نگه داره. جدی میگم زنشو نتونسته نگه داره. شاید خیلی از دوستان ندونن، بزنید متوجه میشید منظورم چی. توهین نیست، واقعیته. موضوع پزشکیان اینه که هیچ غلطی نمیتوانند بکنند. ببینید پزشکیان اصلا برای ریاست جمهوری ظرفیتشون نداشت. این مهره در دسترسی جریان غربگرا بوده که اینها اگر همشون تایید صلاحیت نشه، رد صلاحیت شدن، یکی رو بزنن وسط این تایید صلاحیت چه حاکمیت میگه آقا این که دیگه رأی نمیاره که، مردم که به این رأی نمیدن که. تو این فکر دارم بهتون میگم. از سال 93 94 هم رفتن سراغش، آموزشش دادن، یعنی برنامه واسش گذاشته بودن که سوتی نده وقتی مثلا خرابکاری رسانه‌ای نکنه. و بهش هم گفته بودن تو اصلا نگران نباش، رئیس جمهور هم اگر بشی به کروبی هم همینو گفته بودن، ما کارشناس داریم بهت میگیم چی کار کن. رئیس جمهور شده حالا فهمیده که اون چیزی که بهش میگفتن کجا، این چیزی که الان هر کس بخواد بیاد ازش باج بگیره، بگه آقا من فلان دکتر هستم تو فلان ستاد انتخاباتی کار کردم، بده بیا تو پست بده، سمت بده، نمیدونم و این نمیتونه این کار رو همیشه انجام بده، تو فشاره، اینجوری نگاش نکنید. بچه‌ش یه جور دیگه فشار میاره، پسرش خودش یه جور، حزبیاش همین جور، برای همین از وقتا قاطی کرده، تحت فشار زیاده. ها دوستان گلم یه بحثی بود، چند تا دوستان پیام دادن در مورد بحث هستی. ببینید صحبتی که ما داریم انجام میدیم به این معنا نیست که مثلا ما داریم مخالف حرف رهبری صحبت میکنیم. آقا رهبری این مملکت افرادی گذاشته بود قبل از سال 2005 تست سرد چاشنی انجام داده بودن. کسی که میخواست هستی نشه مگه دیوانه است بره چاشنی تست کنه؟ خب خودشو بدبخت کنه، بدنام کنه که. چرا این پرونده ختم شد فعلا اون موقع؟ چون اتحاد علیه ایران شکل گرفت. یعنی هسته‌ای شدن ایران، باز اینجوری بگم، بازدارندگی هسته‌ای با بمب اتم فرق داره، خیلی هم فرق داره. همین الان اسرائیل یکیشه. اسرائیل جای بمب اتم چیز نکرده که، آزمایش که نکرده علنی، که اصلا علنی نگفته من بمب اتم دارم، ولی همه میگن این داره، چون مثلا قبلا به دست آورده اون بازدارندگیشو داره. تو حمله‌ای که به ایران انجام داد آمریکا میگفت چی؟ میگفت اسرائیل به من گفت اگر حمله نکنی با بمب اتم ایرانو میزنم. خب مگه نمیگفتن نداره؟ پس از کجا اومد اون بازدارندگی؟ ببینید اینجا به دردش خورد. بس همینه، ایران هم دنبال این بازدارندگی بود. خب با بمب اتم خیلی فرق کنه. این که رهبری فتوا داد در مورد سلاح هسته‌ای بحث جداست، بحث چیزی که ما مطالبه میکنیم یه چیز دیگه است. ما که نمی‌ریم به تو مجبورش کنیم که آقا برو مذاکره کن. که مطالبه شما میشه ابزار قدرت ایشون. اصلا ایشون میاد میگه آقا فلانی تو میخوای بری با آمریکا مذاکره کنی، مردم بمب اتم میخوان، من همین که نذاشتم اینا بمب اتم گیرشون بیاد خیلی آدم به حال میدم، برو جمع کن بساطتو. مطالبه مردمی برای مذاکره کننده که شرافت داشته باشه میشه ابزار قدرت. این به این معنا نیست که ایشون جلوی هسته شدن گرفته. خیر، اتفاقا هر کسی نمیتونه یک کشور هسته‌ای کنه، اونم کشور مثلا جهان سومی به قول خودشون، در زمان خاص، در مکان خاص، رهبران خاص. یعنی شرایط باید خاص باشه، خارجی و بین المللی و داخلی. یک رهبران خاصی باشه که تصمیمات سختی بگیره یا مردمش اعتماد داشته باشن، حاضر باشن هزینه‌اش رو بپردازن. برین چین رو ببینین چطور هسته‌ای شد، چقدر کشته داد. پاکستان رو ببینید با چه وضعی با گشتگی هسته‌ای شد. در زمان خاص بین جنگ سردی که شرق و غرب داشت، رفت روسیه شوروی رفت سراغ چین هند اومد پاکستان. میخوام بهتون حلقه که ارتباطاتی که بابت رقابت‌های ژئوپلیتیکی اینا رفتن هسته‌ای شدن رو ببینید. تو شرایط خاص هسته‌ای شد. کندی میخواست اسرائیل تأسیسات هسته‌ای اسرائیل رو بمباران کنه. میگه من نمیذارم این کشور هسته‌ای بشه. خب تو این شهر کسی که بتونه کشور هسته‌ای کنه ایشونه. خدای نکرده رهبری عوض بشه، من بهتون میتونم بگم تا 5 سال 10 سال بعد اصلا نمیتونیم سمت اینا بریم،
چون اصلا جامعه پشت آقا کسی که نمیذاره مذاکره با آمریکا تعطیل بشه، به نظر تو میذاره شما هسته بشید؟ چطور میذاره شما هسته بشید؟ خودشون آتیش میزنن. یه مجسمه تهران ساختن، پادشاه ایرانی اونور پادشاه روم جلوی زانو زده، خودشون رو کشتن، پدر خودشون در آوردن. استاد دانشگاهش بگید تو سیاسیون سابق چرا شما اینو ساختید؟ کاش همه ملت ها صلح داشتن، دوستی تبلیغ میکردن، کاش به جای اینها به مردم میگفتید باید دوست باشید. تحمل یه مجسمه رو ندارن، بعد شما هسته بشید. تنها کسی که میتونه ایران هسته کنه تو این شرایط رهبریه و ایشون جایگاه خودشون میدونه. این مطالبه که ما داریم اصلا بحثی به این نیست که ایشون جلوی هسته شدن رو گرفته. این اشتباه نکنید. من امروز اینجا هستم چون ایشون زمانی دستور داده بود آقا مردم بریزن، هر کی میتونه بیاد تو رسانه. این بیکار نبودیم که بشینیم این کار کنیم. برادران اسرائیلی هم تشریف آوردن. چه بدونم باید هم میومد. اگه نمیومدیم بعد به کارم شک میکردم. دوستان اینا اگه نمی اومدن خب اینا اگر نمی اومدن اینجا ما باید شک میکردیم، گفتیم حرفی که داریم میزنیم اینقدر مسخره است که برای اینا ارزش نداشته بیان مثلا خرابش کنن. این که میذارن میان یعنی که رفتن باشون گفتن. خب اینم از این. آقا سوال اگه دارید بپرسید، اگه ندارید که بریم دنبال چیز دیگه. آره حالا من این سیستم رو وصل میکنم، یه سری کلیپ از خود رهبری از مقامات از این صحبت ها که میکنیم مستند بعد بهتون میگم. بریم یه سری اخبار رو نگاه کنیم، خبرهای جدیدتری رو نگاه کنیم چه خبره. بله در آمریکا مقامات آمریکایی همشون همون مزخرفاتی که ترامپ با نتانیاهو مطرح کردن دارن بیان میکنن، در مورد که ایران داره میره سراغ موشک‌های غار پیما و سلاح شیمیایی داره. این مزخرفات ما باید جلوشو بگیریم. مایک پامپئو گفته عشق به اسرائیل اجباری است. ببینید اینا همه چیزا. شما نمیتوانید اجازه دهید اختلاف نظر در این موضوع وارد حزب ما شود یا با حزب رقیبش منظورشه. در مورد اسرائیل میگه. خبر خاصی نیست. شورای انتقالی جنوب یمن هم از امارات حمایت میکنه، التیماتوم عربستان رو رد کرد. خب این شورای چیز شد انتقالی یمن. ببینید این بخشی که در دست انصارالله نیست، دست این شورای انتقالی هست، این خیلی الان وضعیتش خراب بود. اینها داخل دو هم اختلاف داشتن. از زمانی که دولت بشار اسد سقوط کرد، تروریست‌ها مثل القاعده و داعشی که در یمن بود اون بخش جنوب شرقی یمن قرار می گرفت دنبال مالکیت بخش‌های زیادی بودن و این شورا عملاً ارزش و اعتبار خودش رو در کنترل منطقه از دست داد. بحث فساد مالی گسترده بود. عربستان و امارات اونجا اعضایی داشتن، اینها می‌خوردن میچاپیدن تا میتونستن. این شورا اصلا عملا سقوط کرد. این بازی انجام شد، امارات رفت خارج، عربستان 4 تا موش خودرو رو زده و اومده اونجا بابت اینه که اون شورا اصلا از بین رفته و انصارالله به زوری میتونست بیاد خیلی جاها رو تصرف کنه. یعنی گروه ها و قبایل دیگر یمنی میرفتن با انصارالله متحد میشدن. بس این بود که اینها برای که این اتفاق نیفته این بازی رو رقم زدن و این بازی هم که به عربستان دارن میخوان تو اسرائیل تو غزه جبرانش کنن. خب بله صحبتی هم داره مطرح میشه. هم ببینید همش به هم مربوطه. عربستان یکی از دلایلی که این عربستان اومده اینجا همین بحث سومالیلنده که داره مطرح میشه برای اینکه غزه‌ای‌ها یعنی فلسطینی‌ها برن اونجا. ببینید همش به هم ربط داره. یه سری اسناد پیدا شده که نتانیاهو داشته خانواده کلینتون فشار می‌آورده که این برن نمیدونم جاسوس بازی کنن، عفو اینو بتونن بگیرن. امارات هم خود راهی خارج کرده. خب این دوستان سوال نپرسیدن. نه آقا ایران دوستان پرسیدن آیا ایران از 7 اکتبر خبر داشته یا نه.
ببینید قطعا خبر داشته. حالا کی؟ این که نیست که کل ایران بدونه، نه. سپاه قدس ساختار داره، مراحل مختلف داره. این طرحی که قرار بود انجام بشه یه ساختار کلی بوده. خب یعنی فلسطینی ها یه طرحی داشتن، بذارید کلی بهتون بگم. تو بخش عرب مد که میخواستن راه بندازن، اون شاهرایی که اینا میخواستن راه بندازن، ایران و یمن یه طرحی داشتن، حزب الله یه طرحی داشت. یه کلید بهتون بدم گوشه ذهنتون داشته باشید. نتانیاهو اومد یه مصاحبه کرد، گفت من زمانی که دستور دارم سید حسن نصرالله رو ترور کنن، یه شب تا صبح نشستم پروندهش رو خوندم. اینجا یک حرف خیلی خاصی میزنه، میگه به من گزارشاتی دارن که به این نتیجه رسیدم که ایشون شهید نصرالله حرفاش حرف بلندگو نیست، حرفای تصمیم گیرنده بوده، هماهنگ کننده بوده. خب میخوام اینو بهتون بگم. طرح‌ها مختلف بوده، بعد به این نتیجه رسیدن که این طرح بهترین طرحه، با این فرض که مثلا اسرائیل این وضعیت نمیافتاد. یعنی ما میگفتن 7 اکتبر ما میریم 4 تا به قولن گروگان میگیریم و 4 تا میزنیم برمیگردیم. وقتی رفتن دیدن اصلا ساختار داخلی اسرائیل به هم ریخته است. یعنی اینها بعداً اعتراف کردن، گفتن اگه ما میدونستیم اینا این بحث داشتن با تعداد بیشتری میرفتیم، اصلا خیلی بیشتر پیشروی میکردیم، امتیازات خیلی عجیب غریبی میتونستیم بگیریم. ما اصلا برآوردم این نبود که اینا اینقدر به قولم لونه زنبوری بخوان کار کنن، داخل خراب باشن. خب حالا آقایونی که چیز هستن زورشون میگیره. این الان همینه میگفتی که خب اونجا نتانیاهو داره کد میده، یه نفر میگه بیاید تو خیابون پهلوی صدا بزنه. آقا اون خرس سوس خرسی کسی صدا نمیزنه. آره یکی میگه من میدونم که از شما حمایت میکنه. بله ما همه حمایت از ما میکنن. چرا دولت کاری برای شرایط نمیکنه؟ چیکار کنه بنده خدا؟ مگه میگه به من فوش ندید برید خودتون یه کاری کنید؟ خروج ایران از سوریه نه، آمدانه نبوده، مجبور شدن خارج بکنن از سوریه، چون شرایط جوری رفت که ایران اگر میموند هزینه های انسانی، یعنی یه دفعه میدیدن مردم یه گروه های از تو سوریه به اسم دولت یا ارتش میمونن وسط، شروع میکردن با این ایرانی ها یا محور مقاومت مبارزه کردن، دستاوردهای ما اصلا نابود میشد. خب بازیشون قرار بود اینجوری باشه، مجبور شدیم خارج بشیم. بشار الاسد از 2 سال قبل تقریبا از محور مقاومت دور شده بود. دلیلش هم این بود که من همکاری میکنم باهاتون، اما ارتش و مقامات نظامی من دیگه با شما زیاد همکاری نمیکنن. از 2 سال قبلش اتحادیه عرب اومد بود به سوریه، گفت برگرد سر جاتو بهت پس میدیم، با پول بهت میدیم، وعده های زیادی داده بود، با مقامات خریده بود و خیانت اصلی هم که قبلا انجام شد در راست آستانه آقای ظریف و پزشکی روحانی بود. اصلا روحانی بود که نذاشت تروریست ها رو بریزه بیرون. کانال تلگرام اون دوستان من لینک بذارم دوباره، لینکش ایران شهر خورشیده. خب لینک رو الان اینجا میذارم شما ببینید. هر کنم از دوستان خواست بیاد روی لینک بزنه. هفته پیشم که دوستان میگه چرا لینک رو نذاشت، گذاشته بودم شما ندیده بودید، الان میذارم واسهتون. آها خیلی این لینک هم اینجا پین میکنم. خب این همین زرده نوشته شهر خورشید، روش بزنید میرید تو کانال تلگرام. خب آره ما توهم توطئه داریم، شما راست میگید. خب دوستان اگه سوالی دارین بپرسین، اگه نیستم برید. بیا این گوشی بشین. ببینید در لایو قبلی هم خدمتتون عرض کردم، گفتم لیدرهای جریان همون پهلویچی که اون 8200 بودن بهشون گفته بودن تا میتونید توهین کنید تو ایران رکیک هم انجام بدید. چرا؟ چون طرف مقابل از نظر ذهنی میریسه. حالا من که اینجوری نیستم، توی توییتر باشه حالا مؤدبانه جوابشون رو میدن، یعنی یا میگم آدم با پدرش اینجوری نباید صحبت کنه، چیز اینجوری بارشون میکنه. حالا به احترام شما چیزی نمیگم، خب ولی کارشون همین بود، میگفتم ما می توهین میکنیم و اینا کم میارن، ما حرفمون شنیده میشه، جواب نمیده. اما برعکس شد، یعنی کاری کردن که مردم از اینها زده شدن.
و خیلی از اونایی که تو توییتر من میشناسم جزء اون به قولن قشر خاکستری حساب میشدن، به مرور اینا رو یا بلاک میکنن یا میذاشتن کنار. با همین دلیل تا توهین نکردن مهم نیستن، بود و نبودشون زیاد فرق نداره. خب اگه توهین میکنن بلاکشون کنیم برن پی کارشون، مهم نیست. من نزدیک روزی نیست باور کنید من چند تا ادمین گذاشتم برای توییتر، مریض شدن بنده خدا توی چند سال مریض شدن، یعنی اینقدر توهینا زیاد بود من بلاک میکنم. مهم نیست اگه توهین نکنن ایراد داره. آقا سوال من دنبالش میگردم چیزی نیست سوال، یعنی جای دیگه دارم بهتون میگم اگه رسانه کار میکنه توهین کردن بدونید کارتون درسته، چون اگه کارتون درست نبود اینا اصلا تعریف میکردن ازتون. هوش مصنوعی هم درست میشه بذارید اینا. باید ببینید وقتی شما یه مطلب کار میکنید فشار بیشتر داره به تو خط میده دیگه، میگه آقا این مطلب افراد عادی نمیبینن، خب بدن عادی بیان به تو حرف بزنن. یه سری مثلا اون لیدر رسانش رفته اینو ریتوییت کرده، خب سوخته که این کارو کرده بهش فشار اومده، همون خط من میگیرم ادامه میدم. آره بابا. بعد اکثرشون رباتن، اینا خدمتتون در جریان باشید، اکثر اینها ربات هستن و حضور انسانی ندارن. خب نه مجلس خبر خاصی نمیخواد بده، گفتم زیاد خودتون درگیری نکنه. دولت در شرایط اقتصادی، آقا دولت اگه برنامه‌ای داشت کارش به اینجا نمیرسید، اصلا به اینجا نمیرسید، برنامه نداره تموم شد رفت، اصلا فکر دولت نباشه. آره دیگه ما دولت اصلا حضور چیز نداره، برنامه خاصی نداره، مگر که حالا تازه گفتن ما اومدیم یه گروهی تشکیل دادیم، کارگروه اقتصادی تشکیل دادیم که اینها بیان و یعنی کاری انجام. در مورد اسرائیل از اول داشتیم صحبت میکنیم، فکر کنم شما تازه اومدید در مورد حملش همش صحبت کنیم. بزنین اول لایو 10 دقیقه اول که هیچ چیزی، از 10 دقیقه بعدش نگاه کنید. اتحاد ایران و ترکیه و عربستان درسته؟ نه. ببینید عربستان که اصلا اتحاد تشکیل نمیده، ترکیه الان اصلا تو مرحله نیست شما اتحاد باش تشکیل بدید، جز افرادی که تفکر پانتورکیسم دارن میگم، وگرنه هیچ کسی نیست که بیاد آقا بگه من کارشناس هستم به این دلایل ما باید بریم سراغ ترکیه. اصلا نیست، جایگاه ضعف هست، اصلا وضعش خیلی خرابه. ایران که داره میاد برای اینکه بیاد امتیاز بگیره، یعنی آدم 1000 سال نمیمونه ایران تو این شرایط، خودش رو رهبر جهان اسلام می‌خواست معرفی کنه. میگه چرا شما جسارتا نمیترسید یا میترسید سیاسی صحبت کنید؟ ما خود سیاسی صحبت نمی‌کنیم در مورد. بارها شده دوستان، اینو من بهتون میگم، سر سیاسی که هیچ، سر خبرهایی که در مورد اسرائیل بوده 6 ماه بعد من خواستن آورد جواب این از کجا آوردید. من خبر نوشتم که مثال براتون میزنم. آقا در زمانی که فرمانده های حزب الله ترور شدن، من توی تو تلگرام خبر کردم که شبکه ارتباطی لبنان به شدت فعال شده، یعنی نشون میده که حالا اون هوش مصنوعی یا هر کوفت و زهرماری که اسرائیل استفاده میکنه از دیتای خود لبنان داره استفاده میکنه. حواستون باشه از چند ساعت قبلش دیتا میره بالا و ترافیکش میره بالا تا چند ساعت بعدش رو که میاد و بعدش هم شهید نصرالله شهید شدن. همین دوباره نوشته بودم آقا ما ندیدین، ما نگفتیم مگه؟ این دوباره نگاه این دفعه دیگه ببینید برای جانشیناش ببینید. 6 ماه بعدش من خواستم آقا تو این از کجا فهمیدی؟ من خندم گرفت، گفتم آقا اگه مثلا طرف از در مورد ایران صحبت کرده بودم تو میتونستی به یقه منو داره اطلاعات ایرانو میفروشی، خب لو میدی. من در مورد شبکه محور مقاومت صحبت کردم، میگفت آقا تو محور مقاومت لو میدی. در مورد دشمن حرف زدن تو باید خوشحالم باشی. ولی به من میگی چرا در مورد اون حرف زدی، حالا به هر لفظی که میخوای خودت بگی. خب یک کسی که به تو این حرفو زده یه جای کارش میرنگیده دیگه، تو رو فرستاده جلو. چندی موضوع اینجوری بوده. آقای پزشکان احتمالاً دورش 4 سالش هست، نگران اون نباشه. نه که نگران نباشه، کلا هست. در مورد تعطیلی من یه مطلب تو کانال تلگرام گذاشتم، در دهه شلمروت برید ببینید اون دیگه. بله تمام
تمام صحبت ها، پیام ها، تلگرام، توییتر، اینا همش بایگانی میشه. نه فقط ایران، همه کشور این کارو میکنن. یکی از دوستان گفت آیا میگردن ببینن کسی چی میگه. بله، اگر کسی ببینن که حالا مخاطبی داره یا حرفش اثرگذار هست، مخصوصا حالا تو بین مقامات، قطعا همش رو رصد میکنن. اصلا شک نکن. غیر از حالا گزارشاتی که میفرستن، میگم نمیشه گفت، بارها میگم این مشکل ما داشتیم، کاش میشد بگم ببینید سر چه مسائل مسخره، مثلا این سری سر یه مسائل الکی منو خواسته بودن، به طرفی که بنده خدا داشت از من سوال میپرسید دروغ گفته بودن. به اون دروغ گفته معلوم بود مثلا یه غلطی در یکی یه کاری کرده، اینو می‌خواست بندازه جلو. بله، میگه ایشون رهبری گفتن یه عده بعد فوت امام نامه نوشتن که تسلیم بشین، منظورش روحانی خاتمی. بله، دار دستشون است. اینها نوک کوی یخن. ببینید از مرجع تقلید بگیرید، هست پشت صحنه تا افرادی از نظامی و غیر نظامی، اینا طرفدار این جریان فکری هستن. یه عدهشون واقعا باورشون، یعنی خودشون به این حد رسوندن. مثلا اینجوری بهتون بگم، شما شرکت داری، دبی شرکت داری، ترکیه شرکت داری، بچه‌ت داره کار میکنه، یک سلسله ارتباطاتی هست که اگر مثلا یه موشک بخوره امارات، نصفش سرمایه که تو زحمت کشیدی میپره. چند نفر از شما حاضرین برای کشورشون مثلا بگید من حاضرم موشک بخوره؟ شاید الان هممون بگیم هممون این کارو میکنیم، اما تو عمل اینجوری نیست. کسایی که رفتن جاسوس شدن که مادرزاد جاسوس نبودن که. طرف یه شغل مثلا آبکی یه جا پیدا کرده بود، به 4 تا سرور دسترسی داشت، این ور رفته اون ور وسوسه شده روی سرور زره. یا اون نوچه شمخانی معاونش خودش بود 30 سال عبادت از بین مرد که از روز اول هم ذات جاسوس بوده. این آدم بازنشست میشه تو سپاه، پول، شرکت، همه چی داشت، میره رفیقای فرماندهشو میفروشه. جز بغض کینه‌ای که از قبل داشته میگه نبوده، هیچی نبوده. بگی گول خوردم، دروغ میگه. گول خوردی برو آقا سایت لو بده. فرمانده ها رو فروخته بوده. سال دیگه آقای اجی فکر کنم حکمش تموم میشه، 1 سال بیشتر تمدید فکر میکنم اگه اشتباه نکرده باشم، حضور ذهن ندارم و بعد برم نگاه. 5 سالش تموم میشه، بعد ببینم آیا بعد از 5 سال تموم. آقای همتی که پرسیدن چیکار کنه که کرده که فرزین نکرده. ببینید قبلا هم عرض کردم فرزین روی کار بوده. سیاست هایی که نه آقای همتی، یه سری هستن پشت صحنه بزنید اینا میاد، لیدرهای نظریه پردازان اقتصادی جریان لیبرال یا غربگرا بزنید، اینا میاد بالا. این افراد یه نفر دو نفر نیستن، اینها پشت پرده هستن. یه سریشون درس خونده انگلیسن، درس خونده غرب آمریکان. بزنید میاد، بورسیه شده، زمان جنگ رفته آمریکا اومده، حالا برای من ادا در میاره. از اون سر یا قلم بگید، امثال اون هستن پشت پرده دیده نمیشن. اینها میان تست میدن تو جریان خودش، میگن آقا اقتصاد باید این کار کنه اون کار کنه. افرادی مثل فرزین و نعمتی وظیفه‌ش اینه که این تزا رو بیارن، یه نوعی باش لباس بپوشونن، کت و شلوار کنن سر این تزه، از اون حالت غربگرایی بیاد بیرون، به نفع ایران مثلا ظاهر به نظر بیاد. کارشون اینه. بله، بدجوری سوختن، یه عدهشون بدجوری سوختن، اشکال نداره. نه ببینید، یکی از دوستان میگه ببینید متن و صحبت هیچ جای دنیا کسی با اون مثلا حالت نمیشه گفت هیچ جای دنیا انگلیسی اینا که دیدید، حداقل در استرالیا دیدی شما کامنت هم میذاشین رصد بشه، اما توی ایران من ندیدم کامنت و چیز رصد بشه مثلا. اما مطلبی که میذارین پست میمونه معمولا سیو میشه. حالا که هوش مصنوعی هست، شما پست‌ها و شبکه‌های اجتماعی میبینن. تو ایران بابت حرف زدن کسی کاری بهش نداره، مگر طرف شاکی خصوصی داشته باشه. مثلا شما از یکی اسپورزه باشی، خاطر رو دم یکی گذاشته باشی، این آدم کله گنده باشه، این بیفته دنبال. حالت عادی بابت حرف و فوش و اینا کسی کاری به کسی نیست. نگران اینها نباشید. شما معذرت میخوام، منافق یا جاسوس یا خائن که نیستی که اعصابت خورد 4 تا حرفم زدی. کسی بابت حرف کاری نداره. بحث سر اینه که شما جایی داری صحبت میکنی تاثیرگذاره، یا حرفی که میزنی
یه جایی اثری گذاشته، حالا اونجا صفحه داری، پیج داری، اونها بالاخره از همه جای دنیا کنترل میشه. این گروه هنزله که میگن، ببینید یه گروهی میگن ایرانی هکرن، اما خب ایرانی که میگن هست، ولی این که بگیم همشون مثلا هکر مستقلن، نه، کارش انجام میده، دستشون درد نکنه. قدرت سایبری ایران خیلی قویه دوستان، اینو هوش ذهنتون داشته باشید. حملاتی که ایران به اسرائیل انجام داد از جنگ و بعدش در مقابل حملات اسرائیل کم نیاوردن بچه‌ها. اخیراً خب دیدی تلفن معاون اینا، معاون اول یا رئیس دفتر نتانیاهو رو هک کردن، اطلاعاتش رو برداشتن. تلفن حالت عادی خیلی راحت هک میشه، به شرطی که شما دسترسی داشته باشی، نزدیک باشی، طرف عادی باشه، امنیت نداشته باشه. افراد امنیتی خب تلفن‌های خاص دارن. یه جایی مثل اسرائیل که خودش قطب برنامه‌های هک و نمیدونم سایبری هست، اصلا امنیتشون یه سطح یه لول بالاتره، تلفن‌های خیلی خاص‌تری هم هست، چون خودشون مثلا تو پرونده نتانیاهو با هم درگیر بودن، دادگاه ممکنه شنود بشه. این وقتی میان هک میکنن و به قول خودم دسترسی پیدا میکنن، خیلی کار بزرگی انجام دادن و تنشون میلرزه که اینها صداشون اسرائیل اومد و الکیه، فیلم ها الکی، اینا اطلاعات بیشتری لو دارن دیگه، خفی شدن همش. باشه، یکی از دوستان میگه به خیابون بیایم پهلوی سر، آقا بیایم میخندن مردم. پهلوی چیه؟ تو مقالط خوب نیست. پهلوی کیلویی چنده؟ این میخوای یکی هم بیاری بگرد یه آدم پیدا کن تو کشور یه جایی باشه حداقل، بگی آقا فردا اومد برای خودتون یکی یه چیزی داشته باشه. بله آقا میگم، ولی مشکل شما اینه که چطور ببینید فهمیده بودم، میگفتم حرفا کانال همه چیز میشه، کنترل میشه. نه ببینید، بحث حضور ایران در جنگ هم بذارید سوال بهتون میگم. ایران در فلسطین بود، گفتن اگه حمله زمینی کنی ما بهتون به اسرائیل جواب میدیم. اون زمان جلسه برگزار شد، ایران موافقتش رو اعلام کرد، طبق معمول یه سری از این آقایون ریختن آقای پولی بازی، کاری نداره. از اون طرف از تو فلسطین اشغالی گفتن آقا اینها الان دارن به ما حمله میکنن، جهان اهل تسنن، اون لیدرهایی که دارن کشورهای عربی نمیتونن حرفی بزنن از ما بد بگن، خب چون دیگه الان بحث شیعه و سنی نیست که، اگه تو پاتو بذاری وسط جنگ شیعه و سنی میشه. این دلیلی که نذاشتن، یعنی خودشون گفتن ایران وارد نشه، این بود اولش. و اونها هم نمی‌دونستن که اینها میخواد سطح خشونت اینقدر ببره بالا خود فلسطینیا، و بعدش هم گفتن حالا تو هم بیای حمله کنی، باز جنگی که ما داریم بحث موجودیتی دیگه. اسرائیل با اینا سر کوه کمر که نمی جنگی، که میخواد اینا رو همه رو نابود کنه. بهانه به این میدی که فشارشو بیشتر کنه و این کشتار رو ببره به سمت کشتار گسترده و همه‌گیر. در مورد لبنان ایران حرفی نزده، گفته من همه جوره از لبنان حمایت میکنم. در مورد همین جنگ خودمون که نذاشتن اونها وارد شن، همین بود دلیلی که گفتن ایرانی‌ها گفتن مثلا شما نیاین، محور مقاومت همین بود. اگه شما اینا می اومدن ساختار جنگ اصلا ماهیتش عوض میشد. حمله اسرائیل به ایران که یک تجاوز محسوب میشه، تبدیل میشد به ادامه جنگ‌های قبلی محور مقاومت با اسرائیل، در صورتی که این حمله ربطی به اونها نداشت. اینا اومده بودن برای تغییر حاکمیت به قول خودشون. خب یکی از دوستان گفته آقا آینده امیدی داشته باشید، باید داشته باشید، اصلا شک نکنید. من اینو بهتون بگم زیاد وقتتون دیگه نگیرم. ببینید یک نموداری هست، ایران الان مشکلاتی که داره نسبت به اول انقلاب سال نمیدونم 78 88 اینا، سرجم مشکلات الان در مقابل صفره. خب چرا؟ چون فرد الان بحث یه اقتصاد 4 تا کم و زیاد کنه، نرخ دلار دست بزنه، مردم راضی میشن میرن کنار. اون بر شما قدرت اقتصادی داری، قدرت موشکی نظامی تو میتونی داشته باشی، قدرت نظامی نه اقتصادی، قدرت منطقه‌ای تو داری. یه تنگه تو با یه یمن بحثی تموم شد، نتونستن جابجاش کنن. هزار تا از این مسائل هست. تو سودان ببینید یه تنه ایران 4 تا مستشار فرستاد، اون بر همه اینا هستن، نتونستن. اتحاد چین روسی ایران در تاریخ قبلا نبوده، الان ایجاد شده. بعد قدرت داخلی هم که دیدید تو جنگ چه اتفاق افتاد. همه اینها نشون میده که ایران یکی از قوی ترین زمانهای خودشه، اما رسانه یه جوری میاد یه کاری میکنه، شما وقتی یه مشکل میبینی همینجوری ناامید بشی. اینجوری نیست. این وظیفه من و شماست برای آینده بچه‌ام یه فکری کنیم. اگه یادتون باشه جلسه قبلی هم عرض کردم، گفتم
برید تصاویر شهدای 1000 شهیدی که ما داشتیم پخش کنید مردم ببین اینا از خودشون بودن. یک جریانی از تو خود همین کشور نمیذاره اینا پخش بشن. الان ما 1000 تا شهید دارن، شهدای جنگی تحمیلی رو میارن میگن، اینها رو نمیگن. خب چرا؟ اینها از جنس مردم بودن، از بدنه مردم بودن. همون جریانی میدونی کیه؟ جریانی بود که جنگ که تموم شد رسانه دستشون افتاد گفت ما باید کاری کنیم شهدا یک حالت معراجگونه داشته باشن و اینها از مردم جدا باشن. هر وقت شما میرفتید طرف حرف می‌زد که اونایی که رفتن که دیگه نیستن، که تموم شد رفت و دیگه اون نسل تکرار نمیشه. در صورتی که اینجوری نیست که ایرانی‌ها همیشه نشون دادن تو سوریه جای دیگه همین تو این جنگ جوانای ایرانی معجزه‌های زیادی انجام عجیب و غریب اومدن وسط. ذات ایرانی‌ها همینه. چرا این 8200 چرا اون پهلوی چیه؟ چرا اون جریان مخفی که توش میترسن انبار اسم این شهدای جنگ اخیر بیا زندگی نامش بیاد؟ از کی من دارم تو کانال تلگرامی بدون اصلا قبل از این جریانات بوده دارم اینا رو معرفی میکنم، چون این از جنس مردمه، از من بوده، شما بوده، انتقاد داشته، خودش معترض بوده، خودش یه جایی اومده درگیر شده، حجاب نداشته اصلا یه جاش. من عکس گذاشتم تو کانال طرف پیام داد آقا چرا عکس بی حجاب ازش گذاشتی؟ حالا عکسی گذاشتم خیلی هم مثلا نسبتا با حجاب. طرف جز این بدنه مردم بوده. کی کشتتش مشخص میشه. اینی که کشته چی میخواسته مشخص میشه. به نفع مردم بوده؟ نه. اصلا کاری با حاکمیت آخوند و اینا ما نداریم که. اون بی پدری که مگه نبود تهران چند خانواده بودن که میگفتن بلند شید برید بهش گفتن پاشو برو، گفتن نه و اسرائیل افراد عادی رو نمیزنه. خانواده رو پوت کرده بودن. چرا؟ چون توی این ساختمون یا بغلش یه نفر بوده میخواستن بزنن یا فکر میکردن هست کل ساختمون آوردن پای. اینا وقتی معرفی بشه مردم از جنس خودشون ببینن اینا نمیتونن کاری کنن. خب بعد وضعیت چیزای دیگه هم همینه. الان ایران یکی از بهترین حالتهای خودش داره. ما با اینکه توی تورم بودیم، توی بحران مالی بودیم، توی اقتصادی بودیم، توی 40 سال 45 سال محاصره اقتصادی و نظامی و همه چی بودیم، امروز به این جایگاه رسیدیم. شما حساب کنید محاصره کم بشه 2 سال برداشته شه چقدر ایران میتونه رشد کنه. این که میگیم نه این که ما میخوایم از این حاکمیت دفاع، اصلا بحث اینا نیستا. ببین شما یه خانواده داری، توی خانواده یکیش مثلا دستش کج، یکی چلاق، مثال میزنم 10 تا آدم، آیا به خاطر یه نفر میاد خانواده از نابود میکنی؟ بحث سر ناموس من و شما، بچهای من و شما. مگه سوریه درست شد؟ یمن درست شد؟ لیبی درست شد؟ جای دیگه درست شد؟ نه. اونایی که میگفتن صدام بده الان دارن عکس صدام تو عراق پخش میکنن بعد از اون جنگی که اتفاق افتاده بود، داعش ریخته بود. رویای دنبال به قول خودشون قهرمان میگشتن که بیاد اینا رو از دست داعشی نجات بده. توی لیبی نگاه کنید پسر قذافی الان دارن میچرخونن. سوریه الان مردم داره بشار اسد میگفتن علوی‌ها، همونایی که کشیدن کنار. چرا؟ چون جایگاهی که دادن بابت اصلاح ندادن، رفتن نابود کردن زیر ساخت همه چی هستی شما. هیچ اتفاقی برای تمدن ایرانی نمیفته، چه ایران امروز باشه حاکمیتش باشه نباشه یا تجزیه بشه. نهایت 50 سال 100 سال دیگه از اون تجزیه یک لیگ بلند میشه، از باقی مانده ایران اون تمدن رو میچرخونه، حالا به اسم ایران یا هر چیز دیگه. خب نمیگم این اتفاق میفته، میخوام بهتون بگم ما تو یک تاریخ یک لحظه محسوب میشیم. حالا تو این تاریخ هستیم مثل همین رأی دادن به پزشکیان، این حرفایی که اینا میان میزنن جاوید شاه فلان بیان، دقیقاً مثل رأی دادن به پزشکیان. اون موقع میومد میگه آقا من کاری نیستم، من طرح ندارم، من فلان ندارم، من رأی دادم این بلا سر اومد. این آقا هم همینه، اونجا نشسته میگه من حاضر نیستم یک روز به خاطر مردم ایران، خودش گفته مصاحبهش هستن، کوچکترین آزادی من به خطر بیفته. بعد این آدم میخواد بیارنش اصلا این که هیچی صفره. بقیه‌شون همینه. ایران شانسی که آورده از اپوزیسیون اصلا محشر بوده، یعنی یک اپوزیسیون درست حسابی ما اگه داشتیم تو خارج خیلی اتفاقا شاید نمیافتاد. بی عرضه ترین ها جمع شدن دور هم، پولم داشتن، حمایت غرب هم داشتن، ریختن رو سر کله هم، باعث شدن که تمام اون استعداد و توانی که دشمنای خارجی ما داشتن از بین برن. همین اپوزیسیون. خب برکت واسه ایران. حالا اینو میخوام اینا اگه بیان به نظر ایران آباد بشه خیر. مگه سوریه تورم نگفتن تورمش داره صفر میشه، تحریماش برداشته شد توسط ترامپ، چی شد؟ ما به خاطر جایگاه کشورمون، به خاطر هر چیزی که شما فکر کنید از ژئوپلیتیک و چیزای دیگه، اینها نمیذارن ایران اصلا باقی بمونه. مگه اون پوفیوز پدرسوخته نیومد گفت اگر ایران رو بگیرن میان بخشای آسیای میانه به ایران اضافه میکنن؟ خب چرا این حرف اومد از طرف به قول خودش ریشش شمشیری میذاشت؟ چون میدونست مردم دارن میبینن که چی مثلا سوریه اومده یا جاهای دیگه. خب بابت همینه اینا
حرفی ندارن، مجبورن بیان بگن که آقا ما مثلا میخوایم یه کاری کنیم این دفعه بهتر میشه، در صورتی که اینجوری نیست. همه مردم اینا رو دیدن. اگه اینا پایگاه مردمی داشتن دیگه نیازی نبود که به قول معروف بیان سراغ ربات و تلگرام و 8200 بیاد وسط و فلان و بهمان. نه آقا، سفارت ایران تو ونزوئلا سر جاش هست. استاد اینها چرا اینا کاملا هست؟ ببین چیزی که میگی هست نمیکنن، خب من کامل توضیحشو دادم، گفتم که ساختارها پیش در پیچ داخل همه. اگه اینجوری بود مثلا هرگز ترامپ دوباره نباید رای می آورد تو آمریکا. دفعه قبلی منو حذفش میکردن. چرا اومد بالا؟ ساختارهای قدرت پشتش هست، یه نفر هیچ کاری نمیتونه کنه. خب سوال ببینیم، اگه نیست که بریم. منم شارژم داره تموم میشه. آقای عمو این سوال تو بپرس، نگو سوالمو جواب سوال باشه، چون میره پایین، تون داره میره. استاد مسیر رسیدن به این افراد تیمای خاص ایران یا کار متوجه نشدم چی داری میگی در مورد امنیت. آقا یکی گفته من برام خیلی سالی که من شهروند میدونم از لحاظ قضایی مشکل داره کشور، ولی رهبری نمیدونه، پس چرا کاری نمیکنه؟ مگه رهبر قوه قضاییه؟ ببینید مگه زمان شهید رئیسی ایشون نیومد جزء قوه قضاییه بود؟ اون زمان همه کارشون خوب انجام میدن. مگه میشه یه نفر کل کشور رو دست بگیره؟ خودت عاقلی، تو مثلا پدر خانواده‌ای، بچه‌ت بخواد زیر آبی بره تو چقدر میتونی کنترلش کنی؟ یه قوه رو تو چطوری میتونی کنترل کنی؟ اونم وقتی که کسی قبلش مثلا یکی مثل لاریجانی اونجا بوده، رئیس رو تو عوض کنی. خب همین آقای ایچی به سفارش شهید رئیسی اونجا رفته، یعنی گفته رهبری گفته کی خوب، گفته آقا این آقا 3 تا اسم آورده، اینا سابقه‌شون مشخصه. خب بحث این نیست که این آدم باعث این اتفاق یا جلوی مثلا گرفتن دزدار گرفته. بحث اینه که طرف، مثال بزنم برات، میگه دست به برادرم بزنی اعلام جنگ میکنم. این یه نمونهش بود. از این برادرها این اعلام جنگ ها زیاده. وقتی شما میری به یک جریان سیاسی، شما کلی میگم شما نوعی جریان سیاسی خاص رأی میدی، یک سوم یک حزب چیزی یه قوت میاد، یک بخش یک سوم کشور دستش میفته، بقیه قوا مجبورن به ساز این برسن. بودجه این داره پخش میکنه، فلان این پخش میکنه. مگه حسن روحانی نه چیکار کرد؟ نمیشه شما بیا شروع کنید. اینو خیلی از این سیاسی که میبینید مهرن پشت پرده کسی دیگه اصلا خلاف نکرد، نشست اونجا فتوا میده، اینا انجام میدن. نمیشه تو کسی که فتوا میده اینها میان انجام میدن، تو جلوشو بگیری یکی دیگه میاد جاش میذاره. بحث قدرت. خواهرزاده های خاتمی تو شرکت های مختلف اینا رئیس هستن. خب یه ذره اگه نمیگفتن درآمد نفت رو نمیذارن دلار برگرده توی خزانه، خب اینا اون زندگی مردم رو گرفتن دستشون دیگه. نمیشه بگی یه نفر کار کنه. عزیز من اگر میشد اون شاه فراری قبلی کاری میکرد، دیوانه که نبود کشور تحویل بده که. به قول خودش مگه اون هویدا نمیگفت فساد سر تا پای کشور رو گرفت؟ خودش باباش اینا که اون موقع اصلا دیکتاتوری بوده که چرا جمع نکرد؟ چون هر کس وابسته اون جایگاهی داره، میزان نفوذی داره، اگر نخواد تابع قانون باشه ساز خودشو میزنه. تو کشورهای اروپایی شما نگاه کن، این همه اینها نظارت داره، این همه مثلا میگن قوه قضاییشون فلان، دادگاهاشون اینجوری، مگه هر بار یه دونه دزد و مجرم و نمیدونم اختلاسگر نمیگیرن؟ از 100 تا 10 تا سلاش در میاد، بقیه در نمیاد. تو ایران میان اونهایی که میگیرن و 10 برابر نشون میدن که شما فکر کنید همه اینجوریان. اینجوری نیست. ولی ساختار مالی بانکی کشور مانند همه بانک‌های دنیا فسادزاست. بخش بودجه همینجور، بخش کسی که اگر چیزش باشه پاش به لرزی کارش انجام میده و برای جایگاهش هر کاری میکنه. نه عزیزم خواب ندارم، من میخوام این بنده خدای شاهی رو کمی اذیت کنیم امشب. خب این تیم‌های خاص منظورت چیه؟ من اینا ببین این تیم‌ها مردم عادی هستن، تو جایگاه مختلف هستن، طرف شرفش رو نفروخته، داره کارش انجام میده.
تو بخش هوش مصنوعی من کسی میشناسم اینقدر بهش پیشنهاد داده بودن که این بیاد یه دو تا شرکت دانش بنیاد ساختگی مال آقازاده ها رو ببره بالا و بودجه وام بهشون میدادن، نداد. از دولت شهررئیسی شروع شد تا این دولت ندادن، جابجاش کردن کارش. الان هر جا میره کارش درست انجام میده. چقدر قاضی ما داریم که اینقدر کارشون خوب انجام میدن، هر بار از این پرونده یه جایی میخورن آقازاده است ممکنه بارش دارن بزننش یه جای دیگه. کارش آقا اکثریت کار رو انجام میدن. اگه نمیدادن که ما اینجا امروز اینجا نبودیم که. بحث دلار رو خب با فشار برنامه بارم میبرن بالا. تو بحث دیگه چرا تو هوافضا، تو موشکی جایی دیگه ما رشد کردیم، تو نانو رشد کردیم، توی انواع علوم رشد کردیم. هر جایی که مدیریت این پدرسوختای غربگرای اون لیبرال ها بود که چششون به آمریکا بود که تسلیم بشه. ببینید بحث رابطه نیست، بحث تسلیم شدنه. ما ضربه خوردیم. همه جای دنیا همینه. همین پوتین هم غربگراست میپدر. آقای جیش الظلم بود که اینا کاملا، ببینید گروه جیش الظلم و اینا که شما میگین این گروه های تجزیه طلب تو لایو عرض کردن تو مرحله بعدی قراره وارد شه، یعنی اغتشاشات شلوغ بشه، خون ریخته بشه، اینها قراره وارد بشن شروع کنن تو مرزها عملیات کردن. ایران از سال گذشته داره اینا رو میزنه، هم توی شمال کردستان هم توی پاکستان. صداشو در نیاوردن اما ترور کردیم، حذف کردیم، زدیم لطو پارشون کردیم، یه سریشونو جونورهایی که قبلا آزاد بودن. این هم اتفاقی که بعد از ترور فرماندهان رخ داد یکیش همین بوده، برخورد قاطع انجام شده. یه فیلمی هستی که از فرماندهای ما میگه ما می‌خواستیم بریم یکی از اعضای خموله که خونم ریخته بود از ایرانی‌ها کشته بود بزنیم، دیدیم بچه‌ش داره نگاه میکنه، عملیات رو لغو کردیم. خب ما اخلاقش این بود دستور کنسل داد. خب چند نفر کشته بود، بچه‌ش هم نگاه میکنه که خب الان دیگه اون سیاست‌ها مثل قبل دیگه نیست. الان اینا رو لطو پار کردن. آیا جنگ می شود؟ عزیز جان در لایو در مورد همین جنگ بوده. خب لایو در مورد جنگ بوده، برید ببینید از اولش. من الان بخوام همشو بگم که چیزه میگه. بله حالا هم چیزی میشونه. آقا از نظر قضایی شما کشورهای دیگه هم نگاه کن ببین اونجا وضعیت چیه. هر چند وقتی بار همه جای دنیا مگه میشه جای قدرت باشه فردی نخواست رو استفاده کنه؟ اگه اینجوری بود که اصلا ما پیامبر نمیخواستیم، دین نمیخواستیم، ذات قدرت فساد زاست برای افراد عادی. نه آقا فساد اگه سیستماتیک بود، ببین دوستان اینم یه واقعیتی بهتون میگم، من برام فرقی نمیکنه که بهتون گفت فساد اگه سیستماتیک باشه دیده نمیشه. زمان آقای لاریجانی یه معاونی داشت، دیدید دیگه. خب این معاون کی لو رفت؟ اومد و یه شبکه ساخت و کسی نمیشه نزدیکش بشه. بعد که لو رفت و شبکه ریخت دیگه ببین چطوری به هم ریخت. خب اگر فساد سیستماتیک بود کامل اینها اون شبکه میموند، فقط افراد جابجا میشدن، شبکه سقوط نمیکرد. وقتی شما میبینید شبکه سقوط میکنه بدون سیستماتیک نیست به اون صورتی که ما میگیم. شاید توی یک حوزه سیستماتیک باشه، اون حرفی توش نیست، به صورت کلی دارم میگم. این رو تعصب نمیگم، روی رفتارهایی باشه میگم آقا فساد سیستماتیک برین جمعش کنید. دنیا که آخر نمیشه، خیلی جا سیستماتیک ما مشکل داریم باید حل بشه. ادونش مثلا تو صنعت غذا، تو صنعت آب، اینا سیستمی ما مشکل داریم. اونم میگفتیم فساده. عزیز جان مردم نمیشه نون نمیتونن بخورن. چرا نون نمیتونن بخورن؟ دلیلش شما میدونی، منم میتونم. مهمه کیو انتخاب میکنیم. همیشه همه جای دنیا یک اقلیت برای یک کشور تصمیم میگیرن، از آمریکاش بگیر تا ایران. اگه شما نتونی اون اقلیتت رو روشن کنی که کیو انتخاب میکنه، آقا هزینه داره، خوشت بیاد یا نیاد. اگه زمان حالا اسم میارن دوباره برخی از دوستان جبهه میگیرن، زمان حسن روحانی خزانه خالی نبود، کرونا نبود، فلان نبود، بهمان نبود، چرا 6 ماه همه چیز برعکس شد؟ مهمه کی باشه سر کار. اشخاص روی سیستم تاثیر موقت میذارن، تاثیر دائمی هم میذارن. شهید سلیمانی بابت شلوالی پوشیدن میخواست رد صلاحیت بشه. این فرد از یکی از دهات‌های کرمان بلند شد اومد یک منطقه رو تغییر داد.
تو تاریخ ایران، آقا ما بحثمون تحلیل تمدنیه، اصلا بحث سیاسی داخلی ما هیچ وقت نمی‌کردیم. الان هم اگه میکنیم چون دوستان اینقدر پیام، وگرنه هیچ وقت سیاست داخلی نمی‌کردیم. تو بخش تحلیل تمدنی ما کار میکنیم. توی تاریخ ایران هیچ زمانی نبوده که ایرانی جماعت، یعنی افراد جامعه بتونن اینقدر تاثیرگذار باشن. قبلا عرض کردم تو تاریخ ایران شما انقلاب نداشتید، اصلا چیزی به اسم انقلاب معنا نداره تو دی ان ای چیز ایران، تمدنی ایران. خب انقلاب شد چون نیاز پیدا کرد مردم ایران به اون آگاهی رسیده بودن که باید اون نخبگان، جامعه نخبگانش نیاز به انقلاب داره وگرنه کشور تجزیه میشه. تو دی ان ای این مردم بود، لازم شد. الان هم همینه. بس اثرگذاری الان خیلی اثرگذاری زیاده. به جان کی من قسم بخونم باور کنید، یه بزرگواری بود دوست ما بود، این دانشجو بود، کاری خاصی هم انجام نمیداد، یه کلیپی ساخته بود چند وقت پیش، من اون کلیپ رو تو کانال گذاشتم، اون پخش شد و فلان و بهمان. اون کلیپ پخش شد، دست به دست شد، این آقا رفت یه جایی پستی بعد بهش پیشنهاد دادن دانشجو، همون رشته خودش بود، اون رفت سر کاری جلوی اتفاقاتی خیلی بعداً به من پیام داد اینجوری گرفتار شدم، گرفتش عوض، یعنی تغییر کرد. یه کلیپی تحلیل تحقیق همه چی تاثیر داره. شما حرفم پخش کنید میتونید تاثیر بذارید. خب ببین اعتراض حق صنفه، اون اصلا بحث جداست. که دوستان گفته فساد نمیتونه، اعتراضات برای همین. آقا ما با اعتراض که مشکلی نداریم. بحث اول ما شما برید لایو رو نگاه کنید، همون اول گفتم اعتراضات اصلا پذیرفته است. اعتراض اگه نباشه یا شما هیچ مشکلی نداره که هیچ آدم عاقل این حرفو نمیزنه، یا جامعه خفی شده، یعنی بسته شده دریچه اعتراض و اون میره به سمت انفجار. هیچ حاکمیتی که عقلش سر جاش باشه نمیاد دریچه اعتراض رو ببنده. این بحثایی که الان دارم مطرح میکنم اصلا ربطی به مردم اینا نداره، کلیه. اعتراض صنف طبیعیه، عمدن میدونستن مردم اعتراض میتونن کنن، برای همین موج گرونی شوک داد به مردم. حواستون باشه اینجا فریب نخورید. ببینید اونی که اومده این گرونی انجام داده، این شوکو داده، از شما یه چیزی میخواسته. اعتراض مهم نبوده، اعتراض ممکنه ریش خودش هم بگیره. نیاز داشته تو بیای تو خیابون اعتراض کنی، از یه جای خطوط قرمز رد چی، حالا نه به اون هدف اعتراضت میرسیدی، مشکل اقتصادی داری دیگه، خب با سطل زبالاتی سر اینا که به اعتراض به هدف نمیرسی. نهایتش تو بدترین حالت من عرض میکنم حکومت میاد چیکار میکنه، میاد به غربیای امتیاز میده، همه این اعتراضات تموم میشه، بعد بیاد دونه دونه اونایی که سطل آتیش زدن میگیره آویزون میکنه. خب نهایتش دارم بهتون میگم دیگه، تعارف با رفیقت هم دارم اینجوری بهت میگم. خط قرمز هم اگه رد نشه، مثل چیزایی که تا حالا بوده، دولت مجبور پاسخگو باشه. اونی که این غلط اضافی کرده یقهشو میگیرن، پوستشو میکنن، مجبورن. چرا؟ چون تو نرفتی خشونت انجام بده. اعتراضت هم جزء قانون، نیروی انتظامی میاد بغلت وای میسته میگه من با تو هستم و این کارم میکنه. دیوانه که نیست بخواد، خودش هم داره منفعت میبره این وسط سیستم درست بشه. خب حرف ما اینه که این خط قرمز رو الان اسرائیلی که رفته، نتانیاهو که رفته آمریکا بابت اعتراض من و شما که نرفته، که رفته بیاد حمله کنه، زیر ساختتو بزنه. دفعه قبلی اگه زیر ساختتو نزد، چون ایران موشک میزد زیر ساختتو میزد، این امید داره این بار مردمی که به عنوان اعتراض هستن بیاد نقش اون سیاه لشکرشو بازی کنه، نذاره زیر ساختای زده بشه، اون بیاد بزنه. سری اول سوریه چه بلایی سرش اومد؟ این سوریه که جولانی آدم اینها محسوب میشه، مشکلی واسش داشت، شروع کرد صاف کرد تا اینجا. بس اینه، الان صحبت ما منطقی داریم صحبت میکنیم، بحث ما اینه، این اعتراض سر جاش حل. این شما برو اصلا فوش اول تا آخر هم بیده مهم نیست، بحث اون خطوط قرمزی که اینها میخوان مردم رد شن. اون فلان فلان شده که اینو میخواد 10 تا شرکت هولدینگ داره، یه سری دلار برداشته بعد بیاد پس بده. عادی باشه شرایط جامعه میگن یقهشو میگیرن، مجبورش میکنن پس بده. اما شلوغ بشه نه. صوتی که فرزند هاشمی رفسنجانی در مصاحبه با خبرنگار بی بی سی داره، برید گوش کنید، اگه پیدا کنم میذارم. اونجا خیلی کدای جالبی سال 89 میده، میگه ما آبروی احمدی نژاد مگه نبردین، احمدی نژاد چه سری کارا میکرد برای شما که بد نشد، جوری پیشرفته فلانی گرفته شد، اینجوری کد میده، برید ببینید. اون دل درد که نداشت بیاد جلوی پیشرفت ایران رو بگیره. چرا گرفت؟ چون یه سری منافع واسش داشت. اگه این اتفاق میافتاد، تحریم برداشته میشد، اون ابزار قدرتش از دست میداد، حسن روحانی رأی نمی‌آورد. به همین دلیل نامه نوشتن تمام مردم رو تحریم کنید. کی این تحریم‌های زمان اوباما رو نامه نوشت؟ برید اینا رو ببینید دیگه، تاریخ خودمونه.
همون جماعت امروز میبرید تو خیابون سطر آتیش بزنن، آدم بکشن. جرأت دارن بچه باش پدرشون هستن بیان بگن تو همون کشوری که هست این کارو کنید. میگم بی‌عرضگی بخشی از حاکمیت ماست که اینهایی که میان لیدرهای رسانه‌ای یا سیاسی که میان مردم به خشونت خاص دعوت میکنن و پدرشون در نمیاره. برید ببینید ترکیه، روسیه یا جای دیگه چطوری با اینا برخورد میکنه. طرفو میزننش، از تو هر سوراخ موشی درش میارن، میزننش کبود سیاه، میگن جلوی دوربین به حال زار. حالا آفتاب گردنش نمیندازن، دارن بهش لطف میکنن. بعدم میفرستنش یه جای زندان، میگن ما اعدام نداریم. میزننش یه جای زندان که آرزو کنه توی یک زندان عادی باشه، هر روز بهش تجاوز کنن. یه جایی میفرستنش این آرزوش باشه. تو ایران ما زندان هتل خانم میره اونجا، میاد بیرون تو پر شده، کلاس آشپزیشو میخواد برقرار کنه، فوش داده، نظام مردم تحریک کرده، جوان مردم کشته شدن به خاطر حرفای مفتی که این زده. اومده بیرون کلاس آشپزیشو داره میره، پکیجش داره میفروشه، اون یکی رپره داره میره، اون یکی داره میگه نمیدونم عطر مهسا امینی دارن میفروشن. همشون هم حساباشون تو ایران باز. مردم عادی کجا؟ اونایی که میگفتن سال 401 بریزید بیرون، الان اونا کجا هستن؟ آیا اونا ضرر کردن یا مردم عادی؟ بحث سر اینا هست. اون بنده خدایی که میاد اینجا میرسه مثلا جاوید شاه، حالا اون کسی که سرویس مال ایران نیست فرق، یه سری داخل ایران خب تو حالا شبکه مردم بودن، حالا به هر دلیل یارو به این عقیده رسیده بنده خدا. اون که مشکلی نداره که تا وقتی توهین نکرده که ما کاری بهش نداره، مشکلی نداره. عقیدهش مثل من و شما محترمه. بحث اونجاست که یکی این وسط پیدا میشه میخواد اون بنده خدا رو تحریک کنه، شما هم تحریک کنه. دقیقاً قبل از این اتفاقات گفتم دیگه، مدل سوریه رو آوردن گفتن چند روز پیش سوریه اینجوری شد، تو ایران هم میشه. روبرو هم قرار میگید، چون پلیس آدم دیگه نمیکشه. مردم هم میدونن اینو پلیس نکشته، باید آدم بیاد آدم رو بکشه. و اون میاد بمباران میکنه. داداش گلم این قیمتایی که میگی، منم ساعت 8 شب 9 شب سر کار میام خونه، خیلی وقتا بچه‌ها میدونن، تازه اون شب میام شروع میکنم کار رسانه که اینا ربطی به این چیزی نداره. این قیمت و گرونی عاملشو پیدا کن شما. در مورد ارز ببین دوست گلم، میگه ارز باید چیکار کنی؟ سیستمی که شما اقتصاد رو میخوای باش جلو ببری، دو تا سیستم اینا دارن دیگه، هر کنونش یه ایرادی داره. خب یکی میگه ارز باید کنترل شده باشه، یکی میگه نه آزاد باشه، یکی میگه باید اینو ولش کنه اونو بگیرش. اینا سیستم مهمه. اون این که الان ارز رو چیکارش کنیم اصلا مهم نیست. سیستم وقتی سیستمی هست که ارز رو به اینجا رسونده، آقای فرزین میره با دلالهای افغانستانی و اماراتی جلسه میذاره بابت تعیین قیمت ارز، میاد تو دوربین میگه 4 تا کانال تلگرام هستن در افغانستان و امارات، اینها قیمت ارز ما رو مشخص کردن، کشور به بزرگی. این آدم مغزش معیوبه یا خودش زده به خریت؟ این سیستم این اقتصادی مشکلش باید عوض بشه. ارز خود به خود درست میشه. عرض کردم روسیه مگه در جنگ نیست؟ درست مشکلی داره اقتصادش؟ خودش داره کارشو انجام میده. یه سری فشارها عمدیه. دوست گلم رژیم عوض نمیشود، اینو گوشه ذهنت داشته باش. اگر کسی به تو این حرفو زده داره به دروغ میگه. مثلا کاری من به این آخوند و مخوند نه، رژیم عوض نمیشه. اگه میتونستن عوض کنن خیلی وقت پیش عوض میکنن، نیازی به شلوغ بازی 4 تا آدم نداشتن. سال 401 رژیم عوض شد، 98 عوض شد، 400 چند سال میگن 6 ماه دیگه عوض میشه. این حرفا چیه؟ اون نشسته اونجا میگه لنگش کن، هر روز هم یه دو تاش کشته میشن. مردم خیلی عاقل‌تر از این حرفا هستن. خودتون درگیر اینا نکنید، زندگیتون رو بابت این چیزا بازی ندید. ببین حرف زدن هیچ خرجی نداره. یه جایی به بعد تو میری داداشت رو تحریک میکنی، دوستت رو تحریک میکنی، میری تو خیابون یا کشته میشه یکی رو میکشه، خون میفته گردنش. در مورد نقش بریتانیا زیر پوستی تو منطقه داره چیکار میکنه، ببینید در جلسه دو کشته تا زور سال گذشته بود فکر میکنم، اونجا چند تا اسم آوردم. یه دونه از اون اسامی نخست وزیر سابق انگلیس بود زمان جورج بوش حمله کرد عراق. کی بود اسمش؟ بگی لطفاً. یادم رفت اسمش، سر شده الان جدیدن. بلر، تونی بلر. این آدم داره میشه نماینده انگلیس در منطقه، در بخش فلسطین، سوریه، عراق. حالا عراقش ممکنه جابجا بشه.
یک فردی از خیلی زرنگه، استاد اعظم فراماسونره، ارتباطات خیلی قوی داره با اسرائیلیا، بسیار نزدیک، اسرائیلیا بهش اعتماد خیلی ویژه دارن. برید سرچ کنید ببینید کی تو ایران دور برای تونی بلر داره میگرده و اون زمان خیلی دورش میگشت، حالا الان جدیدن هم دارن میگردن. انگلیسی‌ها چون جایگاه قبل ندارن دارن با برگ اسرائیل با آمریکا بازی میکنن. زمانی که جنگ جهانی دوم تموم شد آمریکا قاعدتاً باید میومد ریشه انگلیس رو میزد، حقوق قدرت رو از انگلیسی‌ها میگرفت. 4 دوره زمانی یادتون باشه، جنگ جهانی، درگیری رقابت کشورهای پیروز، نظم تثبیت شده و سقوط نظم قبلی جهان که حالا رقیبای جدید میان. معنی نداره انگلیس به پشت بلیط آمریکا بمونه و آمریکا قبول کنه. چی باعث شد که آمریکا قبول کنه انگلیس و 4 تا کشور دیگه اروپایی بمونه و براش هزینه هم کرد؟ یعنی آمریکا این اتحادیه اروپایی که شما میبینین یورو رو ایجاد کرده، از دلار، از بازار دلار کسب شده رفته جزء بازار یورو دیگه. خب قبلش هم همینه، تو جنگی با شوروی داشت آمریکا میتونست همین کاری که امروز داره میکنه رو انجام بده، اروپا رو تبدیل کنه به جبهه جنگ شوروی، یعنی بشه پایگاه شرقی آمریکا در مقابل شوروی. اما اومد هزینه کرد، اروپا رو ساخت، کشورهای ضعیف بی کس و کاری که اونجا بودن و پول میداد بهش، اقتصادش رشد میکرد. یک کشور مثلا کوچیک شما میبینید اقتصادش رفت بالا، چرا؟ اون ساختار اروپا رو گشت، بعد کشورهای آفریقایی تیکه تیکه کرد، یه بخشی داد فرانسه، یه بخشی داد انگلیس. چرا این اتفاق افتاد؟ فکر کنید اینا که اصلا عاشق چش ابر هم دیگه که نیستن که، دستمال توالت اصلا میدوزیدن. تو کرونا نگاه کنید، دو تا دلیل داره. یه بخشش اون بخش گلوبالیست های جهانی هست که دنیا رو کنترل میکنن، ترامپ هم جزشه یکیه. یه بخشش این بود که انگلیس با برگه اسرائیل اومد از آمریکا باج گرفت، بازی کرد با زیرکی، هم انگلیس هم فرانسه. اینها با برگه اسرائیل و چند تا کشور دیگه تو آسیا اون موقع حالا با بابت حضور شوروی این کشورها اهمیت داشتن، اومدن بازی کردن. این بلایی که امروز در داخل آمریکا سر آمریکایی از لحاظ اسرائیل اومده، همه زیر سر انگلیسی هاست. کی رفت این اسرائیل اینجا تأسیس کرد و بعد ارث داد به آمریکایی؟ برید سال تأسیسش رو ببینید، به صحبتایی که کرد برای جنگ جهانی اول شروع شد، جنگ جهانی دوم دیگه اوکیش داد رفت. قبل از خروج چرا مرزها رو جوری چید که آمریکا نتونه جنگ کنه؟ این مرزهایی که امروز ما داریم می‌بینیم انگلیس و فرانسه چیدن، چرا قبلا که اینها قدرت دستشون بود این مرزها رو نساختن؟ فکر کنید روی این. چرا زمانی که پدرشون در اومده بود، تعطیل بودن، کامل بودن، نرفتن این مرزها رو درست کنن؟ وقتی که ما مجبور بودن برن، تموم شده بود، این مرزها رو ساختن. آخرش تعبیر آمریکا دارن، مرزهایی که درگیری ایجاد میکنه. اینا می‌خواستن سلطه خودشون بمونه. این حرفایی که میزنن آقا این ما اونو کنترل میکنه، نه اینجوری نیست. گروه ها هستن، کانونهای قدرت هستن، کشورها هستن، همه هستن، اینا تاثیرهای خودشون رو دارن. انگلیس هم این کارو کنه. الان تو منطقه ما سقوط سوریه هیچ ربطی به آمریکا نداره. انگلیس و همون 4 کشور اروپایی با هم دیگه سازمان‌های اطلاعاتیش باعث شدن بشار اسد سقوط کنه. آمریکا داره سودشو میبره، اون هر جای ابرقدرت داره حالش میبرد از دنیا نسل خودش، اما اونها در سایه آمریکا تونستن با زیرکی بمونن، در صورتی که باید بلای سرشون میاد که قبلا سر قدرت‌های قبلی اومده بود. مثلا پرتغال یه زمانی ابرقدرت محسوب شد، اسپانیا ابرقدرت بود. زمانی که انگلیس اومد این شد ابرقدرت‌ها، اینا دیگه جایی نداشتن، صفر شدن، شدن یک کشور معمولی. این اتفاق بعد برای اینا میفته، نه که اینها بشن باغ سبز دنیا. فکر کنید روی این موضوع. ببینید بریکس یه اتفاق خیلی خوبی سال آینده احتمالاً رقم میزنه. یعنی اگر جبهه جنگ چین شروع بشه بریکس فعال میشه. خب اما دو تا اتفاق، یعنی دو تا حالت کنارش باید رخ بده. اگه ما یه دولت غربگران نداشتیم که حالمون راحت بود، میگفتیم این دولتی که هست تو ایران به هر بدبختی است میره با جزء بریکس میشه. اما وقتی نوچه اون فلان فلان شده ای که حسن روحانی بوده، چین میاد ایران میگه آقا من سرمایه میارم برای منفعت خودم، تو هم حالشو ببر، برای اندازه خودت داره استفاده کن. این گفت نه ما منتظر اروپایی هستیم. چنین طرز تفکری رأس کار باشه بریکس خوبه. خدای بریکس هم بیاد، اینا یه بهانه میارن، میخوان اونو نقضش کنن، کارشکنی میکنن که عضو نشه. اون کشوری هم که میخواد مثل بریکس راه بندازه، جایگاه ایران امروز تو ژئوپلیتیک دنیا مهمه، نمیتونه بدون ایران این کار انجام بده.
چین اگر ایران طرف غرب بود، چین و روسیه امروز هیچ کاری نمیتونستن، هیچ غلطی نمیتونستن کنن. همین الان ببینید کشتی روسیه رو میگیره، سرش رو نمیتونه بلند کنه روسیه، نفتکشش رو میگیره، صداش پایینه. چین هم همینجور. حساب کن ایران هم الان بره سمت غرب، یعنی غربی ها مثل جنگ جهانی دوم گفتن ایران پل پیروزیه، کشور رو نصف کرده بودن، پل پیروزیش امروز هم همینه. اگر بتونن این کارو کنن، حالا بحث تجزیه ایران سر جای خودش، روسیه تجزیه میشه، چین هم تجزیه میشه. اینجاست که بازی های چین و روسیه توی راستا از این جایی ببینید، از قبل کاری ندارم، از زمانی که ایران به عنوان یک کشور خودش رو نشون داد، از زمان شهید رئیسی شهید شد و بعدش بازی ها تغییر کرد، ایران اومد حالت تهاجمی به خودش گرفت. از اونجا به بعد رفتیم به ساخت ایجاد محور مقاومت یک پارچه. خب حالا من اون لفظ رو نمیخوام بگم، و این باعث شد که جایگاه ژئوپلیتیک ایران خیلی مهم بشه. حالا این جایگاه رو وقتی شما به دست آوردید، دشمن اومد این از دستت بگیره. یمن حمله کرد نتونست، تو سوریه این اتفاق افتاد، جای دیگه حمله کرد نتونست. خب مجبور شدن به ایران حمله کنن، کانون اصلی، بازم شکست خوردن، مجبور شدن 12 روز جواب نیاوردن. بس سر اینه، اسرائیل اینو میدونه، آمریکا میدونه، اگر میتونستن که یک یمنی زنده نمیذاشتن، مگه اینو براشون مهمه چی بگی؟ یه ایرانی زنده نمیذاشت، به والله زنده نمیذاشتن. آقا من به کی بگم؟ اینو به دی ان ای ما یعنی چیز میکنن، کینه دارن، نفرت دارن. ترامپ کینه‌ای که نسبت به ایرانی داره بخش زیادش ربطی به اسرائیل نداره. حالا یه عده میگن به خاطر دخترش بوده فلان بوده، اینا نه. بحث همون حضورش در اون ساختارهای گلوبالیسم جهانی هست و قبل از انقلاب و بعد از انقلاب منافعی که از دست دادن هست. خب اینا اگه بتونستن انجام میدادن، اگه نظر چهارراه رو ترکون تو همین جنگ، چرا نتونسته؟ چون آقا تلاششو کرده نشده فعلا به هر دلیلی. اینجاست که اون مغز غربزده میگه آقا اینا با هم دیگه هستن. اصلا آمریکا چرا؟ چون تو کلش نمیتونه بره آقا آمریکا ضعیف شده، تاریخ نخونده، سواد تاریخی نداره، آقا هر هژمونی بالاخره یه روز ضعیف میشه. از اون طرف 30 سال 40 سال تو مغزش کردن که ایران آفتابم نمیتونه بسازه، اینو میذاره کنار، اون فکر میکنه خدای اینا چرا این نزدن، چرا آخوندان نرفتن، مگه نمیگفتن سوار هواپیما میشه داره میره ونزوئلا یا میره روسیه، چرا نرفته؟ آها اینا حتما با هم دیگه زده بند کرد. ببین اینجوری دیگه مغز نمیکشه، نمیتونه چیزای دو علاوه دو رو بفهمه. به همین دلیل این اتفاقات میفته، اینا حرفا رو میزنن. اینا دوستان مجلس فکر نمی کنم چیزی داشته باشه، احتمالاً در مورد بودجه، احتمالاً نه. آقا این کسی چیزی میگه جوابشو نگین، من عرض کردم جواب نمیخواد بده، بذار هر چی میخوان بگن بگین. خلاصه بحث ما همین بود. اینا حالا بحثایی هست که از روز اولی که ما این کانال زدیم یادتون هست دیگه، من گفتم اصلا بحث سیاست داخلی کاری ندارم، مزخرفات اینا اصلا حالا آدم به هم میزنه. سیاست داخلی میگم، همه کشورها همینجوره، طرف تو حزبش راست نمیگه، این یکی راست نمیگه، اون یکی راست نمیگه، هر لباسی هم داره کاری نداره. خب بحث سیاست خارجی بودن، این بحثا رو ما باید مطرح میکردیم، نمیذارن. جامعه اگه بدونه مثلا انگلیس چیکار کرده، 100 سال مثلا کسی که سفیر انگلیس میره تو خونه‌ش میاد حرفشو گوش کنه؟ نه. استاد دانشگاهی که میگه پرچم انگلیس برای من از تمام مدارک دنیا معتبرتره، یه نفر نیست، ده ها نفر این حرفو زدن. یعنی مشخصه طرف تو سفارت بهش گفتن این حرفو بگو. وقتی میاد حرفو میزنه جایگاه داره، جایگاه شغلی داره، جایگاه اجتماعی داره، حرفش شنیدن میشنونش، حرفشو پای حرفش میشینن. منبر بوده قبلا، منبردار بوده قبلا، آخوند بوده قبلا. وقتی این حرفو میزنه میگه ما آخوند انگلیسی نداریم. خب بدون که دیگه اینا نفوذشون دارن، ساختار دارن. ساختارهای اطلاعاتی شوروی سابق خیلی قوی بوده، یعنی در اندازه سازمان سیای آمریکا قدرت داشته. بعد از فروپاشی شوروی و اون دوره آخرش که حالا شوروی داشت میپاشید، خب این ساختارهای اطلاعاتی سریشون مامورای کاگب فراری شدن، رفتن کار اقتصادی تجاری کردن تو اروپا آمریکا. یه سریشون موندن، شوروی که سقوط کرد جزء ارتش، جزء نیروهای اطلاعاتی روسیه شدن. یه سریشون دوباره موندن، رفتن کنار، بیکار شدن، تصفیه شدن. اینا سیا اومد، اونهایی که فرار کرده بودن و رفت بودن تو آمریکا اروپا شرکت تشکیل داده بودن، کار اقتصادی میکردن، دونه دونه جذب کرد. انگلیس و اروپایی هم همینجور.
چرا شما میبینید یه دفعه تمام اموال روسیه توقیف میشه، فلان نفت سرمایه‌دار انگلیسی کسی کاری بهش نداره، روسی کسی کاری بهش نداره. این شبکه کاگبه که در ایران که اون منافقین ما ته مانده فاضلاب اینها بودن، از نظر ایدئولوژیکی جذب شده بودن، با اینها ارتباط داشتن، افتاد دست این جریان ها. یک بخشش همین جریان پانتورکیسم است که در کشور است. خب بخش دیگر زیادی از اونها توسط انگلیس و کشورهای اروپایی جذب شد. چرا؟ چون سازمان سیا یک ذهنیتی داشت که با اینها اصلا به قول خودش پیروز میدونست. میگه من به اینها احتیاجی ندارم. ذاتش همینا، یعنی این جاسوساش هم میفروشه. جاسوسش که به دردش نخوره اصلا براش مهم نیست. انگلیس اینجوری نیست. هوای جاسوساشو داره. رفت تک تک اینها رو جذب کرد. اینا شبکه داشتن داخل ایران. شبکه‌ها رو تقویت کرد. از همون روز اول میدونست آقا یه خری به اسم آمریکا هست، اون میخواد با ایران درگیر شه. اون جبهه درگیر پس هستش. من برم جبهه پشت پرده رو باز بگیرم که اگر اون پیروز نشد من بتونم تو بخش نفوذ کاری کنم. سفارت آمریکا بسته بشه، اگه سفارت منم مثل آمریکا بسته شه چیکار باید کنم؟ من از سفارتم باز نگه دارم. رفت آقا توی جاسوس برو ریشتو بذار اینجا، جای مهرتو بذار، مثل کشمیر عمل کن، هر وقت گفتیم برو آدم بکش. کشمیر رفت دولتی رو میخواد ساقط کنه، بقیه‌شون همینجور. خب اونهایی که خودشونو مثل کشمیری سوزوندن لیدرها نبودن که به قولن این دم دستیاشون بودن. قطعا 2 تا 3 تا لایه پشت سرش بوده. آقا جریان یهود نفوذی که در ایران حضور داره، این جریان یهود فارغ از انگلیس و آمریکا اینا ورای اونها هست. یعنی یه چیز داخل خود یهودیتی هست که اینها از قبل داشتن، چون همشون با هم به این اعتقاد نیستن. ببینید خود یهودی‌ها خیلی‌هاش اصلا اعتقادات اینا رو صهیونیست‌ها رو ندارن. به همین دلیل اون ساختارهای یهودیت داخلی شکل گرفت. یعنی خود یهودی نمیدونست این آدم مسلمان شده یهودی بوده، مگر افراد خیلی خاصی حالا تو اون یهودیت جامعه یهودیت میدونستن. یعنی میخوام بهت بگم وقتی جامعه یهودی نمیدونه که این مسلمانی که همسایش یهودی بوده یهودی مخفیه، تو انتظار داری مثلا بقیه بفهمن به این راحتی؟ خیلی اینا پیچیده است عزیز من. بعد این آدم میاد تو حاکمیت، برید ببینید قبل از حمله به سفارت آمریکا بحث حمله به سفارت شوروی مطرح بود. کی اومد بحث رو عوض کرد انداخت روی آمریکا؟ کدوم حاج آقایی هست که امروز تو همین اصلاحات هست؟ برید ببینید دیگه اینا رو. خب اونی که این کاری کرد میخواست به 100 دلیل به شوروی حمله. خب اون شوروی که ساقط شد از بین رفت، اون شبکه جاسوسی غیب که نشد، توبه هم نکرد. وطن فروش که توبه نمیکنه که میره جذب یه جای دیگه میشه. اینه که اینجا شاخه‌های متعدد هست. خب یکی نوشته عربی و وطن فروش، نمیدونم منظوری چی بوده. بله آقا ایران نوشته آیا ایران پتانسیل این داره که بالاتر از چین و روسیه برسه؟ هر کشوری هزینه‌شو بده، همت داشته باشه، رشد میکنه. شما از نظر منابع داری، خب از نظر جمعیت خیلی خوبی داری، از نظر وسعت خیلی کشور عالی هستی، جایگاه خیلی عالی داری، ساختارهای پایه رو داری. خب از اون ور تو بخش تمدنی مردمی داری که واقعا هیچ جای دنیا اون تمدن رو نداشتن و ندارن. قبلا گفتم اسلام جاهای مختلف رفت، کدومش تونستن مثل ایران فرهنگ اسلام رو بگیرن، هر چیز خودشون میخوان روش پیاده کنن و اونو بپذیرن؟ هیچ جای این کار نکردن. مصر رو ببین، مصر در تاریخ کتبی رو کاغذی که اینا خود غربی‌ها نوشتن از ایران میگن تمدنشون قدیمی تره به قول خودشون. بابل به جای دیگه. خب اون موقع میگفتن ایران هنوز اینا میگن من کاری نداره. چرا اینا نابود شدن؟ همشون شدن عرب شدن، یعنی نژادن تغییر کرد. مصری که عرب نبود، الان مصر میگن عرب. نژادش تغییر کرد طرف، یعنی مجبور شد تسلیم تمدنی بشه. چرا؟ چون جلوی اسلام حرف واسه گفتن نداره، چون فرهنگ اسلام غالب شد بر این. حالا 100 تا دلیل میتونم تا صبح برات بیارم چرا تو ایران نشد. مگه خلفای چیز نبود؟ اهل سنتی که الان میگن رأس کار نبود؟ عباسی نبوده؟ چرا وزیر ایرانی رفت کاری کرد که شبکه شیعی رشد کنه بیاد بالا؟ دنبال خانشی از اسلام بود که نزدیک عقاید خودش بود، یعنی انتخاب کرد. خب
حالا من اینو میخوام بهتون بگم، این تمدنی که هست قطعا یه چیزی مثل جوجه صهیونیست رو که له میکنه، که اصلا شکی نداشته باشید، این اصلا شکی نداشت. ما آتش پرست زرتشت، اینجوری بگم زرتشتیانی داشتیم که رفتن هند 10 قرن بعد، 7 قرن بعد، 8 قرن بعد، تو زمان، حالا من میگم 10 قرن 8 قرن بعد، در زمانی که آقای شاه بیورزه بود تو کشور کی بود خدا، همین شمال شرق ایران و همین باکو ایران از دست داد، ترکمنچای، اون جنگ ها که میشد از هند پول میفرستادن واسه ایرانی ها. خب تمدن رو ببینید، این تمدن معلومه میتونه رشد کنه، اصلا بحث شعار و نمیدونم نجات پرستی نیست. دلیل اصلی دشمنی با شما یکیش همینه. وقتی آمریکایی میگه دی ان ای ایرانی مشکل داره، یعنی شما یک بار نه، دو بار نه، سه بار نه، در دوره های مختلف زمانی که تونستی نفس بکشی، مستقل فکر کنی، شدی ابرقدرت. یه نفر از تو فلان جای کشور بلند شد، هدفش این نبود که بره جیب خودش رو فقط پر کنه، این هدفش اومد کشور رو احیا کرد. بسیاری از سلسله اینجوری به وجود اومد دیگه، از ظلمی که به مردم میشد اینا به اینجا رسید، بعد حالا کاری به اهداف بعدیش نداره. این تمدنی که شما دارید امروز ببین تو هوافضا 1000 تا، اصلا نمیخوام اسم بیارم، خب همه جور وقتی بتونه فکر کنه میاد بالا. جایی هم مثل ایران خودرو و سایپا وقتی رو سرش باشن و یه چیزی بهش فشار بیارن، اون اونجا وای میسه، تکون نمیخوره. دشمنم اینو میدونه دیگه، به همین دلیل افراد میذاره تو نفوس حلقه تصمیم گیری بیاد خرابکاری کنه. طرف اسم مشاور رهبری میگه فلان ماشین با فلان چیز یکیه، یا قبلش میگه مثلا ایران آفتابه نمیتونه بسازه، چرا؟ یا میگفتن موشک آب گرم کنه. چون شما اگر باور کنی تو شغل خودت، جایگاه خودت اثرگذاری، نفر بعدی این تمدنی که ایران داره باعث میشه اون اثرگذاری به مرحله تمدن هژمونیک برسه. اینا میدونن، اینو شک نکنید. منابع نفتی داری، فلان داری. در مورد حاکمیت صحبت کردیم دوستان، گفتم حاکمیت باشه، چشم فایل صوتی حتما میذارم، بریم بخوابیم ساعت 2. میدونید درد ما چیه؟ درد ما اینه که ما ایرانی همه خصلت خوب داریم، خصلت بدی هم داریم. یه خصلتمون لجبازیه، یکی از خصلت‌های بدمون اینه. یکی از خصلت‌های بدمون عجول بودن ماست. مردمو دارم میگم، کاری با نخبگان ندارم. جامعه نخبگانی هر کشور خصلت‌های خاص خودشو داره. جامعه نخبگانی ایران خصلت‌های خاص خودش جدا داره. این اصلا بحث جداست. عجول بودن ما مردم هم این کار دست ما داره. زود میخوایم به نتیجه برسیم. ایران در طول تاریخ نه کشاورز بوده، نه فلان بوده، نه تولید کننده گوشت بوده. این کلی دارم میگم. کارش چی بوده؟ یک چیزی مثل دلالی، یعنی می اومده از انرژی امت‌ها، ملت‌های دیگه استفاده میکرده. جایگاه عنوان جای خوبی بوده دیگه، مرکز شاهراه عبور مردم بودیم. خب از هر جای دنیا، منطقه ما یعنی آسیا، تجارت راه ابریشم که می اومدن رد میشدن و از تو ایران رد میشدن. ایرانی اومدن از نقاط ضعف اونها تونستن استفاده کنن، کشور سرمایه میگرفت و ما نرفتیم به سمت تولید. اصلا هوا شاید اجازه نمیداد، دلایل فرق میکنه. نشدیم تولید کننده مثلا محصولات کشاورزی خاص، فقط اندازه نیاز خودش، هر بخشی، هر شهری، روستایی اندازه خودش، که اگر از بیرون نیاد مشکل نیاد. دامداریش هم همین بود، اشعارش هم همین بود. مابقیش و ایرانی‌ها می‌نشست اونجا رو غرفه می‌نشست، این از اون ور میومد رد می‌شد، پول میداد جیب اینو پر می‌کرد. یعنی با هوشمندی درآمدش رو داشت، استقلالش رو حفظ می‌کرد، درآمدش از جاهای مختلف داشت. خب امروز هم همینه. این حالا اینو می‌خواستم بگم، این باعث شده بود که دنبال سریع‌ترین راه مثلا تو ذهنیت همه ایرانی‌ها باشه. چرا امروز هر کی از مادرش قهر می‌کنه میاد پکیج می‌فروشه تو اینستاگرام؟ همه دنبال اینه که سریع‌ترین راه پیدا کنه. خب این یکی از خصلت‌های بد ما محسوب میشه. یه سری خصلت بد داریم، این مغول‌ها ریختن تو ایران آوردن دادن. خب اینا باعث میشه که ما درصد خطا اشتباهمون بره بالا و اون درصد یادگیری مردمی بیاد پایین. یک بخشی هم بابت عصری است که داخلش هست، عصر رسانه، عصر جاهلی هستن، اصلا شک نکنید. یعنی قبلا رسانه ها چیزایی کم سرعتی بودن، روزنامه بود، نمیدونم تلویزیون، حالا کاری ندارم، قبل ترش مثلا صحبت های علمایی بود، نمیدونم یکی بعد میره بیانیه میداد، این حرفای در گوشی بود، سرعتش کم بود. مردم فکر میکردن، اون جامعه نخبگانی فکر میکرد. الان نه، الان رسانه سرعتش خیلی زیاده و
عصر موبایلی رو که اصلا وحشتناکه. نسلی هم که روی کار اومد اصلا با سرعت داره کار. بریم بازی کامپیوترشون ببینید. زمان ما چیکار می‌کنه؟ یکی میپرید بالا 2 ساعت فکر می‌کنه، یکی دیگه میپرید بالا. الان برید چطوری بازی میکنن، اصلا حوصله‌شون سر میره، با سرعت کم کار نمیکنن. این نسل امروز ماست. نسل کلیمون هم همین. الان تو فضایی هستیم که سرعت رفته بالا. حالا کسی که نبض این رسانه دستش باشه مردم رو بازی میده. اصل دموکراسی همینه. دروغی به اسم دموکراسی یعنی این، یعنی دروغ، یعنی شما یه جمعیتی که محدودی و اقلیتی کنترل کن، ولی پیوسته و متحد کنترل کن. اونها تصمیم میگیرن برای یک کشور، یک جمعیت بیشتری. اسمشو میذارین دموکراسی، آقا مردم شما رأی میدید، آزادی، و دروغه. مثل چیز به نام اینو آوردن که سلطنت و همین گروه های مخفی از دست شاه ها بکشن بیرون، حکومت شاه ها رو نابود. چون اینا میگفتن شاه یعنی اینکه حکومت مورثی بشه، بعد و اینها پدر پسر رو بیرسه و ما نمیتونیم اینا نفوذ کنیم. خیلی هاش اصلا قبول نداریم. چیکار کنیم قدرت دست ما ها بیفته؟ من اینو ساختن به اسم آزادی بیان و نمیدونم دموکراسی، غالب کردن به همه دنیا. از آمریکاش بگیر تو همین ایرانش، هر کی میگه دموکراسی نمیدونم آزادی محروم، من باش ثابت کنم. تو ایران که خیلی عالی نسبت به جای دیگه، مثلا چون عالی یعنی از لحاظی که مردم میتونن تصمیم بگیرن و چیز دارن، اثرگذاری دارن. اینجوری یه گروه 4 تا رسانه داشته 30 سال با روزنامه زنجیری رو مردم کنترل کرد. حالا رسانه همینه. اما یه اتفاق افتاد تو این سالا، همون بحث آتش به اختیار چیز دیگه باعث شد که این جامعه مردمی آموزش ببینن. یه مقداری اون، حالا شما ببین تو کشورهای مختلف مردمش رو مقایسه کن، ببین رشدی که ایرانی ها در این آموزش کار کردن با این شبکه‌ها دیدن، مردم و جامعه رو میگم، اونا نسل زد اینا کاری نداره، خیلی بیشتر از کشورهای دیگه بوده. کشورهای دیگه اغلب جوامع نسل‌های قدیمی‌تر با این زد و خورد پیدا کردن، اینا پس زدن. شما تو رسانه‌ها، فیلم‌ها، صحنه‌ها، تو روزنامه‌ها سیاسیونش می‌بینی. تو کشور ما اینجوری نبوده، مردم باش راه آمدن. این که می‌بینی ایرانی‌ها تو فضای مجازی بیشترین اثرگذاری دارن بابت همین خاصیت تمدنی ماست. یاد میگیرن، سوار میشن. حالا اتفاقی که افتاده و این باعث شده اون دشمن شما به ترس احساس خطر زمانی کنه همینه. چون قبلا میتونست با یک رسانه بیاد هر کاری میخواد بکنه، بدترین آدم رو بکنه بهترین آدم بکنه بدترین آدم. زلنسکی مگه نبود 2 سال پیش؟ زلنسکی قهرمان دنیا معرفی میشه. تنها جایی که میرفتن مسخرهش میکردن ایرانی‌ها بود و روسا که دشمنش بودن هیچ. ایرانی‌ها اصلا میرفتن سری مسخره میکردن، بقیه دنیا اینو میپرستیدن. خب چرا این اتفاق این کارو نمیکردن؟ چون یواش یواش تونستن یاد بگیرن که این رسانه واقعیتش کجاست، دروغش کجاست، و این داره رشد پیدا میکنه. نسلی هم که امروز هست میگن نسل زد، این اگه بیاد روی کار خیلی از اون چیزایی که من و شما فریب خوردیم نمیخوره، خیلی زرنگه. یعنی دارن میرن به سمت یه حالت صفر و صدی، یا خیلی خوبن یا پرتن تو این سمت حرکت. و دشمنم اینو میدونه. ببین اون ایدئولوژیکش با ایدئولوژی که داره با من و شما شاید فرق کنه هنوز تو این سنی که هستن، اما وقتی بیاد بالا اون ایدئولوژی برگرده به سمت ایدئولوژی ملیت خواهی، ناسیونالیسم ملی، اون موقع کشور بیمه میشه. خود اینا میگن آقا نسل زدیه که الان تا 20 سالگی 25 سالگی اگه بحرانی تجربه نکنه بعدش بیمه میشه، خودشون میکنن. و شما برید ببینید سال 98 رو ببینید، سال 1401 و این بسرش هم چند تا شلوغی شد ببینید. خب 1401 سلاح اجتماعی تو این کشور پیاده کردن، عجیب بود. ولی باز جمعیتی که اومدن تو خیابون خیلی کم بود، با اینکه مدیریت همین جوری ببین دنیا رو ریخته بودن به هم. طرف تو نمیدونم تو جهنم در موهاشو میزد از مهسا امینی میخوام حمایت کنم، اصلا ندیده بود اصلا ایران کجاست، نمیدونست. اینقدر اینو کار رسانی کرده بودن. اما همون جمعیت بعد از سال 1401 بحث کرونا و چیزا که رد شد، این اتفاقات که انجام شد، اومدن وسط تو فضای مجازی اصلا قوقا کردن. یعنی بسیاری از برای چی الان پهلوی رفته تو سراغ 8200؟ قبلا این اصلا شما تو اینستاگرام جرئت نداشتی بگی من رهبری فلان بهمان. من به ایرانی‌ها التماس می‌کردم، گفتم تو رفتی انگلیس، تو رفتی آمریکا، تو رفتی اونجا، مشکلاتو بیا بگو، نگو اونجا بده. اون سال 96 و 97 مثلا 4 تا بدبخت بیچاره که دور برت هستن گول نخورن. نه تو که میگی بده، بگو آقا من بگم شرف منو به باد میدن. اما الان شما برید چیکار دارن میکنن تو همه فضا همینه. امید به آینده اصلا جز واجبات شماست. چرا؟ چون شما حتی بدترین حالت هم باشه وظیفه داری کشورتو بسازی.
هتل که نیست که اندازه خودمون راه بریم. چرا من مثلا خواهش کردم از بچه آقا عکس شهدای جنگ رو پخش کنین برابر داستان‌های اینها رو بگین که مردم ببینن دشمن بی پدر مادری که میاد مردم رو میزنه، اونی که اون بالا دزدیشو کرده فرار میکنه میره، اونی که بالا از ایدئولوژی داره شهید میشه، اونی که اون بالا هست نمیدونم بی خیاله شاید در بره شهرم شهید بشه، کشته بشه. کاری نداریم، مردم اینا رو ببینن حالا تصمیم گیری خودشون انجام میدن. و شما میدید و دیدید تو این اعتراضات تا حالا امروز طرف میرفت میخواست اینا رو تحریک کنه، مرد پس گله میزد، دختره رو مینداخت اون. جامعه‌ای که روی دختر و ناموس حساس بود وقتی طرف حرف میزنه میگه برید آتیش بزنید، میزد پس گله دختره و هوش کردن رفتش. باش 1400 چقدر فرق بود؟ این گرون نشده، میگم چی به هم نریخت اقتصاد. چرا مردم واکنش اونجوری نشون نمیدن؟ اینا رو ببینید. نیروی انتظامیتون رو نگاه کنید، نیروی امنیتیتون رو نگاه کنید چه صحبت‌هایی میکنن، چقدر پخته‌تر شدن. قطعا آینده خیلی بهتره. خب آقا این بندازین از کدوم شهر هستید؟ من ببینم آخر شب ببینم بیشتر بچه از کدوم شهر. هر کس بنویسه کدوم شهره. مشهد، از مشهد آقا امیر. اهواز، حواس هوا نداره. تهران یکی همسایه شوهرم آدم با پدرش اینجوری حرف نمیزنه برادر من. تا بلاکت نکردم اینو بهت بگم، ایرانی جماعت بدهکار کسی نمونه. تو هر قبرستون جهنم دره باشی میان پدرتو در میارن، نه منو، بقیه. آذربایجان شرقی، ایلام، تهران، رامسر، مشهد، مشهدی هستن، مراغه، فلاورجان و چه شهری ما رفتیم اونجا. من تقریبا تمام ایران رو گشتم به خاطر شغلم که حالا عمرانی بود، تو کارگاه بودم. فقط طرف جنوب شرق، سیستان و بلوچستان اونجا میخواستم بفرستنمون، نرفتم. موقع تازه ازدواج کرده بودیم، سرمون گرم، جرئت نه جرئت، یعنی گفتم نمیرم اونجا. یکی لطف کرد منو بلاک کرد. آقا دست درد نکنه. انگلستان، شیراز، لرستان، زاهدان، زوریخ، شیراز، پرچم شیراز هم بالاست. بوشهر آقا بوشهر هم خوب. شیراز، من الان شیراز هستم، تهران میرم الان شیراز، 1 سال بیشتر میشه. مشهد و رضا، آقا کسی که مشهد هستن حتما دعا کنید، آقا حتما لطفا دعا کنید. واقعا خیلی هم دلم واسه امام رضا تنگ شده، 1 سال هم نرفتم، حداقل شرایطش هم نیست متاسفانه. خیلی تنگ شد. درسته، منطقی ما هم بیا هواش خوبه. آقا این مرند حتما باید آزش بگیرم. کرمانشاه سربازی بودم، چه دنده کبابایی داشت، نمیدونم الان هم داره یا نه. گیساران، لندن، شاهچراغ میریم ولی خب مشهد چیز دیگه است. این داستان اصالت بذار طولانی، حالا شاخی میشه. انشالله مشهد اومدم حتما میگم تو کنم. چشم. دوستای گلم تشکر میکنم تا اینجا، تا این ساعت با هم بودین. الان 200 نفریم ولی خب تا 400-500 هم رسیده بود، من حواسم بود. زاهدان هم دوست دارم بیام. زاهدان اون چون نرفتم میخوام بیام، یکی اونجا یکی هم انشالله قسمت روش ماشین بگیرم بیام. زاهدان و کجا بود؟ دریاش کجا ساحلش دارن؟ چابهار. اونجا هم کوههای خیلی قشنگی داره، میخوام بیام. آبادان، فلافل، عراق، بندرم خرم آباد. بله خرم آباد، نشتیم خرم آباد زندگی ها داشتیم. من پروژه راهسازی خرم آباد بود، زدن اتوبانش آزاد راه، ما اونجا پروژه داشتیم بگم بخریم. من اونجا تو دفتر فنی بودم و رئیس مسئول مؤسسه خاتم الانبیا بود. اینها چیز ما بودن، کارفرما بودن. عوض شده بود، یکی از این مؤسسات رفته بود یه فامیلی آورده، این فامیلش پیمانکار بود. بعد یه تونلی هم بود، این تونل سطح آبش بالا بود، هر کس کار میکرد خرابکاری میکردن، معمولا نمیتونستن خوب در بیارن، نیروی متخصص هم نمیدادن. بعد
من اونجا چون کار انفجار کار کردم بلد بودم اینا، میره این طرف میخواد مواد انفجاری بزنه، مواد کم میزنه و باز این نتیجه نداره. رفتیم گفتیم آقا ببینم، بعد برامون بحث شد چرا گفتین چرا رفتی، گفتیم بهش برخورد و بعدم عوضمون کرد. حالا کارم این اومد اونجا، این دوستش اینجوری میکرد، میخوام یه کاری سیمون انجام بده، لورم بود میتونه رو جمعش کنه. سیمون گفت ها خیال راحت ما جمعش میکنیم. اینو گفت و 2 ماه بعد این یعنی چیز شد، از پروژه انداختنش بیرون به خاطر بی‌عرضگی و ندونستن، کلی خسارت زد، کلی هزینه داد. این آقا مثلا چیز بود دیگه، مثلا میگم کی فکرش میگن میگه چه آدم مومنی، اما فامیلیش آورد سر کار. میخوام بهتون بگم جای دیگه بوده به خاطر دزدی، من گفتم آقا نمیکنم دزدی انجام نمیدم، اخراج شد. خب پرونده برام ساخت، حالا زیاد داریم. آره آقا هوش مصنوعی بعد بشیم صحبت کنیم. هوش مصنوعی خیلی مهمه، خیلی. الان شما هر کدومتون میخواین من آموزشش میذارم. برای اینکه مرخصی بگیرید، مرخصی پزشکی کافیه، به برنامه‌اش از هوش مصنوعی بهش بگین فلان دکتر با دستخطش 4 روز مرخصی به این دلیل بنویس، میره سربرگو تو ایران پیدا میکنه، سربرگ اون پزشک بیمارستان، میگرده امضاشو پیدا کرد نکرد، شبیه ترین امضا به اسمشو میزنه، مهر بیمارستان، خط خودش اگه داشته باشه بهش بدی که عالیه، تا ابد میتونی برات چیز جعل کنه، برگ مرخصی و چیز. دوستان اگه در تلگرام هستن از شما هم تشکر میکنم، وقتتون رو به خدا امشب هر کاری کردم بس نشد، شرمنده‌ام. از استاد کاظمی عزیزم تشکر میکنم، اساتید اونجا هستن. بعضی‌ها میگن خاتم الانبیا نصف کاراشون تخصصی نیست، نه ببینید اینجوری نیست، بچه خاتم خیلی کارهای عظیمی انجام داره، اینو انصافا باید بگیم. اما وقتی بحث منافع شخصی میاد اصلا، طرف فشار میاره تا که این کار انجام نده. یه جایی بود، یه راهنی بود، نمیتونم اسمشو بگم، فشار بود زمان احمدی نژاد بود، می‌خواستن سریع انجامش بدن، فشار رو گذاشته بودن که سریع بیار. وزیر اومده بود، خیلی سرش وزیر بود، اومده بود میگه مثلا 60 سال بعد سنگ میریختی زیر سازی می‌کردی و 30 سال بری زود تموم شه. سر این جریان یه کارفرما داشت، پیرمرد، چه انسان درستی بود، کارفرما چیز مشاور بود، بنده خدا فقط میگه بذار کار پیش بره، درست پیش بره، نمیذاش سنگ بندازن تو کار. به حرف اینا هم گوش نمی‌کرد، آخرام عوضش کرد. اینو می‌خوام بگم، نذاشتن هر کاری کردیم، یعنی فشار آوردیم آقا اینو بیار بالا، لوله بذار زیر این 20 سال بالا میخوای پایین بذاری، نذاشت. افتتاح که شد، بارون عوض، زمستون که زد، آب از این برم میومد میرفت اون بر، از اون برم میومد این وسط قطار رد میشد و بعدش هم بستنش اصلا مسیر. خب چرا؟ چون یه دونش مثلا بحث سیاسی بود، فشار گذاشته بودن از بالا که زود تموم شه بعد افتتاح کنه احمدی نژاد. سال 88 نشده بود هنوز، یا مثلا این برید مثلا چیز بگیره. کدوم هوش مصنوعی ببینید چند تا هوش مصنوعی هست که این کارو میکنه، حالا آموزشش میزنه. آقا هر کدوم تو منطقتون خوب داره، انشالله ماشین تهیه شد میام حتما سری میدم. بله ببینید لایو قبلی نمیشه دانلودش کرد، اگه بتونم دانلودش کنم فایل صوتیشو گذاشتم تو کانال قبلی، همینم میذارم، حتما میذارم. آره چند تا برنامه هست. راهن شیراز هنوز خراب، بله و اون راهن شیراز خراب، اون یکی از جایی بود که سریع می‌خواستن تمومش کنن، این مربوط به اون رای آوردنش. فومن هم رفتم من. کلوچه‌های خیلی یه عیدی ما 13 روز اونجا خیلی خوش گذشت بهم. آقا بیشتر از این وقت دوستان نگیرم، بریم بگیریم بخواب، من بس خوابم، شما چرا باید بیدار بمونید. انشالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. دوستای گل من همتون عزیزی، خدا رو شاهد میگیرم بارها شده بود که اصلا می‌خواستم بذارم کنار گوشی تعطیل کنم برم، چون جز سردرد و مریضی چی نداره، اعصاب خوردی موز سفید داره فقط واسه. اما نمیشه، یه جایی بیخیاش خجالت میکشه آدم جوری. یه سری کسایی که جونشون میذارن تو همین جنگ اخیر، جوونایی بودن اصلا نه نظامی بود نه چیزی، یه دفعه رفته کاری کرده که آدم انگوش به دهن میمونه، یه کار عجیب غریبی. حالا تو کانال میذارم ببین، آدم خجالت میکشه. کسی که یه عمری مثلا تو این فضاها نبوده، فلان نبوده، اطلاعاتی هم نداشته، سر لحظهش تصمیم گرفته، اصلا من کاری به آخرتش هم ندارم و خیلی کارا رو کرده، یعنی داره قطع میشه. خب خیلی ممنون تا اینجا بودید. اصلا ناامید به هیچ وجه نشید، هیچ وجه تو زندگیتون، چون شما شکست میخورید، عقب میافتید. خب هر مشکل، اصلا فکر کن اینجا سوریه است، دیگه بدتر از سوریه که نداریم که لیبی. ناامید باشی مگه میتونی کاری کنی؟ یه تروریست میاد
تفنگ میذاره رو سرت، کاری میخواد انجام بده. اما اگه امید داشته باشی، خودت یه حرکت کنی، حداقل تو زندگی خودت تغییر ایجاد میکنه. یه چیز هم من خدمت دوستان، یه طرحی هم داریم، ان شاءالله تعداد زیاد نمیتونه، 20 نفر 30 نفر برای شروع. چون یکی از کارهایی که ما انجام میدیم اینه که شرکت‌ها که میرفتیم، مثلا شرکت هستیم الان میریم اونجا بررسی میکنیم، آقا این شرکت 20% میتونه درآمدش زیاد بشه، شرکت‌های بزرگ. دوستان میگفتن خب تو چرا اینو برای بچه‌ها انجام میدی؟ چون من گفتم کار کوچیک من چیکار کنم؟ حالا میخوام امتحانش کنیم. اگر شد گروهی میخوام 20 نفره تشکیل بدم، بچه‌ها هر کدوم شغلی که دارن خب بیان بگن، اونایی که دوست دارن استعداداشون، ظرفیت‌هاشون فلان، برنامه 3 ماهه حالا تو ذهنم هست، ببینم آمادهش کنم زیر ساختاشو بذاریم به صورت مشاوره که کسب و کارتون رشد پیدا کنه، زندگیتون رشد، هر چقدر رشد کرد 10%ش مال من نمیخوام بگیرم، اون 10% رو شما برمی‌داری به یه بنده خدا دیگه کمک میکنی، یه بچه یتیمی میگیری، یکی میخواد یاد بگیری کامپیوتر واسش میگیری، ولی بعد این قولو بری که تا هر وقت اگر کارت تو این گروه رشد کرد، اومدی بالا، درآمد داشتی، درآمدت افزایش پیدا کرد، حداقل 20-30%، حداقلش میگه شما این مبلغو که مثلا 10% 15% با هم میبندیم، در آینده بری به بنده خدای دیگه و این حلقه قطع نشه. خب سعی میکنیم حالا ان شاءالله زیر ساختش آماده کنیم. چند نفر دوستان پیشنهاد دادن ببینیم میشه یا نه. چون من میگم با شرکت ها کار میکردیم، میکنیم همین الانم. شما اگه شرکت چیز داشته باشی میگیم بررسی میکنیم، مثلا حالا شرکت هایی که کار اجرایی دارن شروع شد، حالا غیر اجرایی هم هست، نقاط ضعف میگیم آقا اینجوری کن اینجوری. مثلا هوش خود رهبران آیتی دنیا میگن سال آینده 2026 سالی است که شما یک نفره میتونی یک شرکت میلیاردی بچرخونی، شرطی که پول زیر ساخت داشته باشی. حالا بحث سر اخراج نیرو نیست، میخوام بهتون بگم یعنی اینقدر زیر ساخت بازار عجیب و غریب شده که چیزه. حالا ان شاءالله با هم دیگه بذار خود شلوغی تموم بشه، یه گروهی میذاریم سرم خلوت شد، 20 نفر 30 نفر، ظرفیت وقت بستگی به وقت داره. دوستانی که مایل بودن میان، با هم دیگه صحبت میکنیم، زندگیشون یه تیم، دو تا از بچه‌ها هستن، همکاری هم هستن، اونا یا خودم هستیم، میاد ان شاءالله رو پیشرفت 3 ماهه در کوتاه مدت کار میکنیم، اگر بعد لازم بود 6 ماه و 9 ماه، و بعد اگر نتیجه گرفتید که اون شرط رو باید انجام بدید. من نمیگذارم، من آدمی خیلی طمعکاری هستم، حواستون باشه. بعد اون دنیا نه بگی من یادم رفت. خدا به زندگی همتون برکت بده، خدای رحمان به تک تکتون برکت بده ان شاءالله. شبتون بخیر. من از همه بچه‌هایی که توی تلگرام هم هستن تشکر میکنم. آقای استاد کاظمیان واقعا ازش ممنونم. حالا ان شاءالله این برنامه رو دارم آماده میکنم، چون من اومدم با این OBS استودیو هست، این مال استریمه، رو سیستم من کار نکرد، قدیمی احتمالاً کار نمیکنه. بعد برنامه برسونم میرم صدا رو تو ایتا و متا همه جا با هم تغییر بدم، یعنی وارد کنم یه جای لایو بزنم که همه راحت بشن. شده اگه شد پنجشنبه آماده میکنم، برای پنجشنبه هم یه جلسه لایو خواهیم داشت. نگران نباشید، انشالله که کشور وضعیتش خوب میشه. اگرم رفتین تو اعتراضات، شرکت هم خواستید بکنین، حواستون باشه جایی واسه که آسیبی چیزی نبینید، اون خطوط قرمز هم رد نکنید، حقتون رو بتونید بگیرید. یا علی، شبتون بخیر آقا، خداحافظ.